با نام خدا در خدمت شما عزیزان هستیم با فینال اولین میجر کانتر استرایک 2 فیز کلن در برابر ناوی. مپ اول انشنت که توسط خود فیز کلن پیک شده و ناوی سیتی سایدد این مپ رو انتخاب کرده. چقدر پوینت بستن بچه‌ها، یا علی مددی. بریم ببینیم که نتیجه این گرند فاینال چگونه خواهد بود و آیا ناوی بدون حضور سیمپل میتونه قهرمانی میجر به دست بیاره یا خیر. پوزیشن گیری ها رو شاهد هستین. حرکت آغاز شده به سمت بام سایت ای. بیت کمی اگریسیو روی دوالیز خطرناک. کریگان در مقابلش حضور داره، میاد برای اوورپیک. کریگان فرار میکنه اونجا. آمار نفر دوم یعنی بروکی رو هم گرفته. بیت میدونه دو نفر در مقابلش هستن، سعی داره فرار بکنه. 7 اچ پی. سیف اند ساوند. الکسی بی سمت رد روم خط وسط رو نگه داشته. واندرفول اگریسیو. بیت بوست رو میگیره، میاد موفق تو گرفتن فرست بلاد. بیت 4 به 5 میکنه روند کارو. فروزن سمت دونات میاد جلو. او رین همین سعی داره تصیف بازی بکنه و اذیت کنه، اما الکسی بی هنوز خط خودش رو نگه داشته. نم اثبات کردن هم یا نه. رین موفق توی ترید 4 به 4 کمتر از 60 ثانیه زمان. آمار جی ال رو هم داره. میدونن رین توی رد روم هست. بیت حواسش نبود. رین چه به موقع خطا باز میشه و ناوی پوزیشن گیری جالبی نداشت تو ادامه ران. 2 به 4 رابس میره برای پلنت C4 و همین چیز یه مهیاست که فیز کلن پیست راند اول رو از آن خودش بکنه. خیلی خوب، من اومده بودم سر بزنم بهتون برم دیگه. مطمئنی؟ مطمئنم. اومده بودم کرم بریزم، حقیقتش جب انقدر سنگین بود کرم نزیختم. بمون خواه کجا می‌خوایی؟ برم اون بر بچه بریم سیه بارزون. ببخشید باش. فعلا خدا نگهدارتون. خوش همین دست چپ پسره بود، دست چپش تحت داشت. این پسری که بغل گاردین نشسته. ببین میگم گاردین به این چرا من؟ کریگان زنم کیو میگی؟ من هنوز رینو نکنه میگه. همین رینو میگی؟ آره رین بارون. باز باران با ترانه. خب ناوی خبری از فورس نیست. جی ال روی دیگل. جی الی که دیروز با همین دیگل تونست جلوی جی تو یه ایس میزان بکنه و چه اذیتی هم کرد اون ایس جی تو رو. آخ ضربه ای که اون ایس به جی تو زد هیچی نزد. سرعت بازی پایین، تیم‌ها کاملا سیف. مالی با همساک پرتاب شده. الکسی بی تنهاست. گمبلسک ای زدن که گمبلسک بوی فیلی که ازش آلردی بلند شد. Sooner the better before these rotates come in. And Karrigan at the helm. Just gonna brute force 45 ثانیه زمان. حرکت آغاز میشه به سمت بامستاد. میرم برای پلنت C4. خیلی جالبه همیشه C4 هایی که 5 به 5 پلنت میشه، خیلی جالبه. That plant comes in right now. There is one man in the site with them in the form of Alexi, and he isn't being accounted for, but surely he can't make روکی برمیگرده سمت رمپ. او استک ببین کدوم وری اومده. استک آمار بروکیو دارن اونجا. موفق بروکی بیش از یک فرگ نصیبش نمیشه. چه جوابی میده جی ال آن فایر. او چه اگزیت هایی دارن میزنم از کار ناوی. رابس از راه رسیده یه فرگ دیگه. رابس تنهاست. چقدر راند گرون تموم شد برای فیز کلن.
4 تا گانشون رو گرفتن. آره. دو تا ایکی داشتن درسته؟ یه ایکی بکنم جلیل بود برش، مکتن و ایکی و جلیل. خب میریم برای بایراند ناوی. 3 M4A1 2 فاماس در کنار مقادیر اینونتوریشون هیوی نیست. حمله آغاز شده، سرعت بالا به سمت بام سایت A. واندرفول از مولی خودش استفاده میکنه، سعی دارن خط رد بکنن به سمت بام سایت. خط رد هم شده، سعی دارن فرگ بگیرن، هنوز هیچی موفق به گرفتن اوپنینگ فرگ نشده. واندرفول خط باز میکنه، موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ. ایما واندرفول دوبل کیل برای بازیکن. فروزن جواب میده، جیر اونجا حضور داره، دمیج سنگینی میخوره، اما بیت کارو تموم میکنه. ناوی موفق توی گرفتن نخستین امتیاز. به باری کلا بابا، اول فضلی که به ناوی میرسه. کاملا سیتیه دیگه، درسته؟ نه هویلی نیست همونش، نه سبکه. آره. سیتی هست ولی یه ذره سیتی. 55-45 همچین استایلیه. اما راند چهارم فیس کلن فورس کرده، خطرناک. ایما چه اشتباهی، اخ بیت نزدیک بود دابلش بکنه. واندرفول اینجا حضور داره، اگه نصفش نشده. الکسی بی سمت هیون، واندرفول پوزیشن گیری خطرناک. فروزن چه پیکی میکنه توی دونات. الکسی بی موفق، بیت روی بام سایت برمیگردن عقب. از اسمو که خودش استفاده کرده، الکسی بی به دنبال گرفتن فرگ، به دنبال پس گرفتن ادوانتج. بروکی سمت وسط. آخ به این دیزرتایی که از بک لند نمیشه تو این میجر. ای امان جیل. جلال آن فایر. ای علی از تو مشهد. راپس کمتر از 60 ثانیه زمان C4 در نزدیکیش هست. تک به 2 در برابر بیتس و جیلی که رو هم دیگه فول اچ پی نمیشن، اما من ادوانتج در دستان ناوی. حتی نگه داشته خود جی ال. ماما میا ماما سیتا کاچلا. جی ال آماده است، جی ال آماده است. یه تکی زد. آره چه ویفی داد اونجا دیزر تراجی. هر کی توی میجر دیزر زده ویف داده. اووی روکی زمین و گاز زده. بینگ تمیزی زده. آره فول که اوضاع خرابه. فولیکو فیس کلن راند پنجم. واندرفول آپگرید به AWP. پلیری که با اینکه خوب بازی کرده ولی بازم از خودش راضی نبوده توی این میجر. واندرفول ولی اگه ناوی به قهرمان بشه فکر کنم جلال MVP بشه. واندرفول هم شانس MVP شدن داره، ولی اگه اونور جی 2 می اومد بالا 100 مانسی ام وی پی بود. 100 آره مانسی فوق‌العاده بود. نفت در آورده بود اون بچه از همه بودک. مانسی باید بیاد ناوی. کمتر از 60 ثانیه زمان. ایما سمت وسط خطا رو باز میکنه به سمت بام سایت ای. واندرفول نمیدونست بزنه یا نزنه کلا اونجا. خطرناک. ایما بیت هم اومده برای کاور. بیت موفق دابل کیل برای این بازیکن. بروک ترید رو انجام میده. ایما حالا از راه میرسه. الکسی بی 2M تو هیونه. الکسی بی کلن سمت هیونه. حالا امتیاز سوم ادوانتیج در دستان ناوی. You want to talk Brokey, he has been an absolute monster in this major. Highest rated player for FaZe. بچه صدای استریم با صدای من بالانسه. So many question marks on the MVP. دستکش روی $60,000 آره. Just the winner of this final match. But who's he going to be? رین بنفشه است. آره فکر کنم. اگه بنفشه باشه آره فکر کنم.
نه کامنتاشون چند میارزه هر کدوم. خیلی هموچه خیلی. Frozen's going to try stake his claim to mid again. Is able to do it with the Tech 9, so he's working that early. Wonderful here with the AWP, and he's got support as well. In the meantime, look at this. خط اومده بالا. کریگان موفق تو گرفتن اوپن فرانک. چه سورپرایزی میشه اونجا. جی ال کنترل بامسایت در دستان فیز کلن قرار گرفته. الکسی بی کریگان داره میاد داخل اسموک. میتونه ایما رو هم پیدا بکنه و سورپرایز بکنه. اتفاق هم میفته. کریگان چه زهری داره میریزه. IGL فیز کلن. پلیری که تجربه سفر به ایران رو هم داشته. بعد سر سفرش به ایران توی یکی از تورنمنت‌های تو آمریکا بهش ویزا نمیدادن. گفته بودن فلان سال رفته بود ایران. جدی میگم همون آبرو ما رفته بود تو HL TV. والا علنا نوشته بود به خاطر سفرش به ایران بهش ویزا نمیدن. سج الکسی روشن شده ظهور کرد تو پایین تو. چه راند عجیبی و داد ناوی. چه اوضاعش خرابه. الکسی بی ببینیم باز هم میتونه فرگ بزنه. باید فرار کنه سریعتر از این اسپات. بلاست ریدیس خیلی بالاست. اینجا الکسی بی یه فرگ دیگه هم میگیره. میاد برای آپگرید به AK و 3-3 نتیجه بازی برابر با پرفورمنس. قشنگیش با فلشی بود که اومد بیرون. جدال IGL ها تو این بازی میتونه جذاب باشه. رابس فقط یک فرگ زده. زیرو فرگ خدا رو شکر نداریم دیگه. زیرو فرگ تو گرند فاینال جالبی نیست. ایما سمت وسط اگریسیو. رین پشت اسموک کاملا پخش شدن توی مپ به دنبال گرفتن کنترل وسط. فروزن بیت سعی داره کمی ویژن بگیره از داخل اسموک. فروزن او هم سعی داره فضای بیشتری رو در اختیار خودش قرار بده. رین خود جام شو احتمالاً گرفته باشه الکسی بی. اسموک دابل دور رو هم رفرش میکنن. الکسی بی اگریسیو از نید خودش استفاده میکنه. رین خیلی نزدیک به این بازیکن. کریگان این بار به اجازه گرفتن دابل کیل نمیدن. خیلی سریع ترید انجام میشه توسط بیت. 4-4 واندرفول روی دبل خط دوناتون نگه داشته. الکسی پوزیشنش خیلی مهمه. 2 نفر هم دارن میان که چالش بکنن. الکسی بی موفق در کنارش بیت رو هم داره. فرکای پیاپی برای ناوی. رابس و فروزن با والبنگ. فروزن چه والبنگ تر و تمیزی. باز هم بیت آماده تر و حالا بیت آن دی بیت. رابس اونقدر تک به 3 داره میاد توی دوئل در برابر ایما. موفق تک به 2. بیت هلس پوینت جالبی نداره. واندرفول داونگرید به AK. 20 ثانیه زمان خطو باز میکنه رابس و اینجا واندرفول کارش رو تمام میکنه. با سریع در پی ریکاور بکنه. اتفاقا میفته. اینجا که فینال خوب بوده. بازی فاصلش خیلی نزدیکه. یران آره خوبه. بچونم به این لوگو بابا. این لوگو هر کی طراحی کرد حلالش باشه. این گیم لیدر درخواست اولی تکتیکال تایم اوت برای فیز کلن گرفته شده و حالا کریگان به کمک فیلیپ نیو نیاز داره تا ناوی رو توی مپ متوقف بکنه. ناوی خیلی تیم خطرناکیه و کنترل بازی از دست فیز کلن در بره دیگه نمیشه. جلوی این تیم ها رو گرفت. میریم برای راند 8م. 4-3 اختلاف تک امتیازی توی اسکور بورد. AK هم ریکاور شده توسط بیتس در کنار 3 M4A1 و ایدالپی واندرفول. این مر هم پیستول آرمور بای با AK رابس.
تا میانگین 2K پول رو آوردن پایین بازیکنان فیز کلن و یه بای نمکی زدن، ولی خب این پلیز منجا اسمش چی بود؟ نوکلیر ثرد؟ خیلی قدیمیه. الکسی بی تایمینگی اوه خطرناک. راپس و رین در کنار هم. الکسی بی سعی داره با موومنت کارسازی بکنه، خطا باز میشه. خود الکسی بی دابل کیل برای آی جی ال ناوی. ایما او هم میاد برای کمک، خطا باز شده سمت رمپ. جی ال و ایما فرگ آخر رو هم خود جی ال میگیره و باز هم ناوی راحت تر داره بازی میکنه، اما باید دید جی ال امشب داره میدرخشه. جی ال امشب داره تا اینجای کار عمو جلال کار رو داره در میاره. الکسی بی هم داره میزنه. نداره الکسی بی داره فرک میزنه. آجی ترسید. آره الکسی بی خیلی بد داشت بازی میکرد. خیلی عجیب. واندرفول 3 تا زده، الکسی بی 9 تا زده. عجب بابا. برعکس شده امشب. الکسی بی پول لازمی اومده فینالو. ولی خب خیلی کارشون سخته دیگه، هم لید بکنن بازی بکنن. آره آی جی ال واقعا سخته واسش فرک زدن. فشار خیلی سنگینی روشون. این برم پرفورمنس زیاد جالب نبوده با این که اختلاف دو امتیاز بیشتر نیست، ولی فرگای فیس کلن اصلا جالب نیست. 2-3 باید فروزنه که 6 تا فرگ زده و اوضاع پرفورمنسی زیاد جالب نیست. اما راند نهم آیتم ها پرتاب میشه توی فلش. ایما میره برای اسپری، موفق هم هست که اریگان داره میاد که هانتو بگیره، اما بیت اونجا حضور داره. بیت حضور داره. بیت آن د بیت. دابل کیل برای این بازیکن. این ناوی یکی از چیزای خیلی قشنگی که من توی میجر ازشون دیدم، به طرز عجیبی همدیگر رو خوب ساپورت میکنن. فقط یه ایما مرد، 4 نفر زندن. Can you imagine what this Na'Vi team would look like if all of these players played in their peaks? It feels like we might. اولی کی بود اونجوری پرید؟ اولی هر کی بود بگید ظرف اسید رو بغل کنه. جامپ زد تو دیوار یورو. الکسی بی هم به خودش اومده. آره الله اکبر بابا. تو چشش نزنیم همینجوری ادامه بده خوبه. یه 2 ست لفظ بیایم کارهای دفتریش انجام شد. راند دهم اختلاف 3 امتیازی تو اسکوربورد 6-3 نتیجه بازی به سود ناوی. پیستول آرموروای بعدی فیس کلن حرکت آغاز شده. اینجا بازیکن دارن یه بغل میخوان. بله روبوسی 8 داریم اینجا. رین موفق. ایما جیدو پس میگیره. راپس خطرناک. اسپری ترانسفر. الکسی بی چه جنگی شده روی این بام ساید الکسی بی و حالا تک به تک واندرفول فرار میکنه بروکی از اون اسپات. فرار مهدوی کیا چی؟ واندرفول آمار دقیقی از بروکی نداره. بروکی به سرعت داره میاد بره رو بام سایت مخالف برای پلنت C4. چه خطرناک شده ایران برای ناوی و حالا باید ببینیم که واندرفول میتونه وین استریک رو توی رانت ها نگه داره برای تیمش یا خیر. بروکی باش به 42 تایمینگ اینجا خیلی مهمه برای بازیکن ها. بروکی بعد میجر میره سربازی. آلردی مثل این که رفته. واندرفول یه فیک دیفیوز و اینجا بروکی موفق توی کلاچ تک به تک. کچل کرده کله میگیره دیگه آجی. میگیره اکسیژن میگیره. این راند باید میگرفتن. Brokey saves it. That was Tech 9's on a B-rush. Na'Vi melted them. فیک دیفیوزش خیلی حاجی پابلیک رو جهت هم اشتباه چک کرد. فیک دیفیوز زد سری روید همه جا راه رفت. اون
چه آیتمایی داره من. Okay, more decisive B control. کار چند سوری باشه؟ اگریسیو اوخیش رین Comes at a cost. وسط Gains control. بالزاش یه دونه نید رفت بالا. Roki's delivered them the lifeline, but now FaZe have got to capitalize on it. 41 اینا دیگه وانتر اما میزنه. فراد میجور چقدره پرایسش؟ Right here, right فکر now. کنم 1,250 توتال تیم یک 500 کا میگیره Taking a little while to get find his footing here and get اگه درست گفته باشه یه ذره بیشتر از 1 میلیون دلار. ماشاءالله کرینه ماشاءالله. او کریگن آی جی ال فیز کلن موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ و جی ال رو هم شکار میکنه. واندرفول میاد برای ترید. خود واندرفول دابل کیل. ببینی میتونی ترید بکنی یا نه. ای کوورش کو کوور کو پاور نیومد. چرا نیومد بیرون؟ ای امان 3-3 میتونستن نجاتش بدن. ادوانتیج میتونستم بگیرم. In Na'Vi, can they find کریگان توی دوئل موفق آی جی ال رو شکار کرد. دید سمت وسط بروکی داره تغییر جهت میده. رابس اوه چه فضایی داره رابس اینجا. بیت تایمی به سود این بازیکن 2-2 میشه روند کار. ایما روی بام ساید آفگارد داره میاد جلو رابس موفق و باز هم بروکی تک به 2 این بار قرار گرفته. میان برای سوینگ و خود ایما آخ ریست خورد فیز کلن سج. حالا ببینیم سمت اونور ناوی چکار میکنه. یه ران دیگه فکر کنم مونده. علی ران 11 آره. اینو قشنگ زد. آخریه هم میتونه سومی هم بزنه نشد. قشنگ میشد میزد. هشتو بگیر تموم کن دیگه. سیس بای فیز کلن و بروکی روی دبل پی بغلش 4 تا بیسول. ای امان بروکی بوست رو گرفته اومده بالا. این بوست الان یه جز زد. نمیدونم کسی صدای این جز زدنشو گرفته باشه یا نه. کاملا پسیو. باز هم حرکت آغاز میشه به سمت بام سایت بی. خط خودش نگه داشته موفق بروکی تو گرفتن اوپن فرگ. جی ال سعی داره فرگ بزنه. رابس و رین جواب میدن. ایما کمی اگریسیو. چه اشتباهی واندرفول بعید میدونم بتونه کاری اصلیش ببره. فشار سنگین بازیکنان فیز کردن جهنم را انداختن روی بام ساید. واندرفول دیگه قشنگ داره بسم الله میگه و تیر میزنه در راستای. میخوان نایفش کنن. اوش میاد بروکی دست به نایف آماده. یه فلش دیگه میان بیرون. اما آخ پلنه خطرناک تو میجر. ای امان نایف با یه دونه تک سنایپ ران گرفتن. با فیز اصلا بعضی وقتا عجیب و دیوانه‌وار حرکت میزنه. با هیچی میاد ران میگیره. الان 2 تا اینجوری ران گرفتن همین بس. کله خرن اصلا فیز. کله خرن. آره. چهره فیلیپ نیو کوبسکی رو شاهدید توی تصویر. کوچ لهستانی بازیکن سابق ویرتوس پرو. قهرمانی میجر هم داره این برادر. ایمسون کاتوویچ 2014 توی بازی در برابر NIP موفق شد قهرمانی خودش رو توی میجر ثبت بکنه. نیو میریم برای پیستون راند دوم. 7-5 اختلاف 2 امتیازی. حرکت آغاز شده به سمت بام سایت بی. رین روی دوالیز. کریگان اونجا حضور داره. خطا رو باز میکنن. بیت موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. 3 بازیکن دیگه دارن روتیت میکنن اما پشت اسموک. هنوز C4 رو نمیخوایم بکنیم احیانا. کاشتن فروزن موفق. لرکر شکار میشه. رین هنوز با صبر و حوصله منتظر نزدیک شدن هم تیمیاش هست. شاتشو میزنن. سمت رمپ هم نزدیک شدن. اگریسیو بیت. واندرفول فرقای پیاپی دیگه 4-2. باز هم جی ال و بروکی فرار مهدوی کیا. بودو کی که فیس پرستو بشی شر نکن.
آخر یه کاری میکنیم امشب. اوه اگه منم میزد. دو تا رو گرفت ولی خب با سریرش This is getting real stressful for FaZe. This is getting real stressful for Karrigan. اما دوالو نگر میدارن دیگه آره Throughout the playoff stage so سعی far. میکنن نگه دارن آره چون یه ذره ولیوش بالاست. To lift the trophy here in the Royal Arena. It's his third final in this very building, his fourth time on the stage. بازم فورس کرد فیس کلن 3 تا MP9 5-7 و شاتگان در دستان بروکی. اگریسیو سمت وسط ایما دابل کیل برای این بازیکن. دابل کیل ایما حالا کارسازی میکنه. چه فیل فایتی داشتن سمت وسط. سرعت رو کم همین روال نگه داره تروفی رو برده بالا سرنا. همینجوری بره. کریگان اگریسیو به سمت وسط. کریگان میخوای گریه کنی گریه کن بی تربیت. آخ ایما شهید. ما رو زد الکسی بی داداش پشت سرت اومد. میزنه الکسی بی تکنان یه تکنان مکتن قوی تر از MP9 اینجا خودی نشون میده مکتن آن تاپ. برین سیف اگریسیو یعنی تهاجمی. پرستو ترساک شدی امشبا. برن برای سیف کردن گان ها و شیلدشون. من جاش بودم جدا MP9 رو برمی‌داشتم. They still have another round to catch their breath for Na'Vi to get more ferocious, more rapid. بیا تو دیسکورد پیش ما بشین بازی رو تماشا کن چه کاریه. این هم از امتیاز بعدی برای ناوی 9-5 اختلاف نسبت به 4 امتیاز توی اسکور بورد. مپ پیک فیز بود نه؟ آره پیک فیز بود. میراج واسه ناوی بود. درخواست تاکتیکال تایموت دوم حجت الاسلام و المسلمین کریگان به کمک نیو باری دیگر احتیاج داره. این مددی به این تتو جی فقط تتو داره. He likes to call into these low buy rounds. He likes to help with the CT sides. He is that kind of analytical coach. رو من کرم بریز. Tries to get involved, and so desperate times calling for desperate measures. He's going to try and do that now. ای امان. Let's see what Neo and Karrigan have done between them in a round that FaZe have absolutely no business winning. They come into this with a shotgun and an MP9, a handful of nades. So the FaZe clan artillery is certainly getting ready, but will Na'Vi fall for the trap? رو من کرم بریز. اذیت نکنه امشبو. دلت میاد من زیر سرم بلند شده اومدم دارم استریم میکنم. خب بام سایت خالی از سکنه. ایما کجا فرگ زد اصلا؟ پوشت وسط رو نگه داشته بوده ایما. ناوی چقدر راحت سیفور رو هم پلنت کرد و احتمال زیاد دابل دیجیت شدن ناوی رو خواهیم دید توی این راند. And so FaZe have a very tricky task rolled out ahead of them. The moment these rifles come out in the next round, they've got to find success and then keep finding it. And that's been چطوری آجالکا هلو together anything more than just these one. خب رو من و آرشام یا فرشید کرم بریز. Because Na'Vi have pulled up in title winning form. Alexi leads the way in and out of the server. And there is not a weak piece. که با هم پیچ می‌دویدی؟ آره خیلی دارن اذیت میکنن. فیسکلن کلا گیر کرده اصلا حس میکنم. Game by game in the major. Bits having his best performance yet right now. It feels. And Wonderful has not even been required. خب چی شد من نبودم راند 10 گرفتن؟ آره دابل دیجیت چوبیده شد. سه تا دیگه بزن تو مپ خودشون. How deep
میریم برای با راند بعدی فیز. بروکی روی دلپی در کنار 4 امفور ایوان. اوخ چه فیل فایتی رین، چه تریدی. بروکی او هم موفق. ادوانتج حالا در دستان فیز کلن قرار میگیره بالاخره توی راند 16 و آخ که جیل اینور اگر یه فرگ بزنه حرکت آغاز میشه به سمت بام سایت بی. چقدر خطا پسیو هولد شده. رین اومده روی بام سایت. کریگان موفق. خود رین فرگ‌های پیاپی و الکسی بی تو موقعیت تک به 4 قرار گرفته که بعید میدونم بتونه کاری از پیش ببره جلوی این 4 تا یه حماسه خلق کنه. اوخش بابا جان تک به 4 که دست به آیتم نمیشن که. همه اینجا حضور دارن. C4 هم دراپ شده. الکسی بی بد نبود. نایس سره. But the victory is short-lived. What a great play for Rain as well, right? We talk about how powerful he is in the cave. He plays behind the molly, not fearing Alexi's move. He plays ahead of the molly, and he still lets Karrigan get that first contact that sets him up perfectly to refrag. Even if Karrigan dies on that, that just shows how selfless he is on a leader. He's happy to set up his stars, set up his players. Keen to go in first T-side and divvy up that entry roll, and keen to take the first contact on B as well. نه دیگه سالو ناوی قهرمان شد سیمپل نیستش که. علامتی ما بخورید بزنید بنوشید عشق کن. اول فصل یه نفس سایی رفت بالا. این همون داستان جدی میفرمایین ها. حالا بعد میجور یارو There is something to be said, especially after a pretty dismal look in the elimination stage out of Ema. That confidence that he finds in himself on stage is that of a far more experienced player. Been in this position once before, but you didn't imagine he would be the. خب بریم بر راند 17 هم. فروزن سمت وسط. رابس فرایک زد. الکسی بی موفق توی ترید. رین اونجا حضور داره. اشتباه نزدیک بود. وای نزدیک بود. اشتباه گرون تموم شه. کریگان چه فیل فایتی، چه ویف بد موقعی. واندرفول دمیج میخوره اما موفق تو گرفتن پرنگ. 3-3 میکنه رهنه کار رین. او هم اگریسیو به سمت دابل دور. رین کاملا اگریسیو. 2 نفر هم از اون دارن میان. C4 دست واندرفوله و رین موفق توی ثانیه آخر گرفت. موفق گرفتن C4. حالا باید بیان C4 ریکاور بکنن. رین یه فلش نه چندان جالب باز هم، اما بیت موفق توی این دوئل. رابس سرعت داره از راه میرسه. بروکی او هم خودش رو رسونده به بام سایت. هنوز نتونستن تو C4 رو ریکاور بکنن. قشنگ نگرانن از تمام اسپات ها. ترسیدن بازیکن‌های ناوی. فلش پرتاب میشه. روتیشن دارن میرن به سمت وسط. رابس موفق سریع هم تغییر پوزیشن میزنه. روتیشن هم انجام شده و بروکی کارو تموم میکنه. امتیاز 7 برای فیز کلن. سلامات. ای بابا نه سالو یارشیش طرف فرنگی هم بشتیم بازی باید بکنه. آجی رابس چه کر میریخت واقعا. رت این رابس. آره خیلی. ناوی این بار ایکورانت سوخ جیلیز ویلیز کرد. پول نداره ناوی، پول نداره. تو اسموک خطرهای خطر باز میکنن. عجب فلشی اومد. الکسی بی اون بر موفق کریگان روی USB موفق میشه فرک هم بزنه. بیت میره برای پلنت C4. هنوز موفق به انجام این کار نشده. داره C4 رو پلنت میکنه. موفق میشه C4 رو پلنت بکنه. پول رو واریز میکنه به حساب ناوی. این پلیر کاریگان
How has Carrigan been some of the most impactful fragger in this اون server in یو this اس بی series? که Most زد of the کارو در captains آورد have واقعا پشمام. such آره، an USB ش important قشنگ double بازی barrel. شد. You can tell me it's just pistols, but if they break through for free there, اختلاف داره کم that's میشه. Na'Vi poised, armed, and in a post plant. Carrigan never lets it get to that. اوه اختلاف رسید به 2 امتیاز، 5 AK با اینونتوری. ناوی دیروز هم چوک زده بود اینجا، الان چوکو بغل کرده. But the ground might have frozen over. چقدر سنگین دارن سمت هم دیگه آیتم پرتاب میکنن بازیکن هر دو تیم. کنترل وسط در دستان فیز کلن قرار گرفته. فروزن، رابز، کریگان، او هم از جلو آماده برای پرتاب اسموک. فروزن تغییر پوزیشن اومد داخل کیف. الکسی بی قطعشو رد میکنه. دو بازیکن اونجا حضور دارن. قطع بکشو کسی نداره. الکسی بی پوزیشنش خیلی خطرناکه که دو بازیکن داخل کیف خط نگه داشتن، کراس فایر رین و فروزن. ناوی سرعت بازی رو کم کرده. بروکی خط دونات رو نگه داشته. اسنایپر فیس کلن چه خط پسیوی هم گذاشته. باز هم برمیگردن به سمت کیو. اینجا آیتم میخوان اگه بیان داخل. حالا خطا باز میشه. فروزن جواب میده. ادوانتج در دستان فیس کلن. فروزن عجب فلیک شاتی زد تو صورت ایما. باز میکنه به سمت بام ساید. دمیج هم زده به هر دو بازیکن. باز هم فروزن چه کار داره میکنه برای فیس کلن. فروزن تریپل کیل برای این بازیکن. بیت میره برای سیف. ای امان چه راندی داره بود فروزن. Na'Vi cannot get ahead of themselves here. همون 10 رو میبینیم. آره دیگه رانده بعدی هم که سیون. جایان هلو جایان $1000 رو گذاشتی کنار. ایزی چند تو اوپنینگ استیج رو گرفتی؟ تو اوپنینگ استیج رو گرفتی؟ تیکشو خوردی؟ یعنی یه دونه کم آوردم دیگه. آره اونجوری کنم ولی پلت نمیشم. یزید توش. آره اگر این کوین رو میتونستی پلت کنی فکر کنم اکانتت $1 میلیون میاردید. یه دونه کم آوردم. منم یه دونه کم آوردم. 4 تا تیک. بیت این بار موفق توی گرفتن اوپنینگ فرانک برای نووی. خطا باز میشه. کریگان اگریسیو. فروزن اونجا حضور داره. چه وضعیتی روی بامساید. نباید بیان داخل بازیکن ناوی. خیلی ریسکی داره بازی میکنه این تیم. کریگان، بروکی، جی ال فرکای پیاپی. فروزن 2-2 میکنه روند کار رو. چه دعواییه. جی ال باز هم جواب میده. برمیگردن عقب. سیفور ریکاور میکنه. ایما فرار به سمت بام سایت. ای نه اومدن داخل کیو. رابز این فیکو تا اینجای کار که خورده ایما. او هم باید یه دونه گان ریکاور بکنه که برش کمی راحت تر باشه. رابز خیلی فاصله گرفته از بام سایت. تصمیمش تا به اینجای کار اشتباه هست. گول خورد. آجی این راندو دارن میگیرن باورم نمیشه. عجب راندیم. البته راند خوبی گرفتن. حتی خود فرادم گفت اصلا این راندو که میدن. وای وای اگه البته این این یا ابوالفضل تک به تک. وای این رابز خیلی باری کلا جلال. باری کلا جلال. بابا به تو میرسه. مرسی خندش به جلال میرسه به مولاک. این راندو دیگه نباید میدادن دیگه. خیلی خطر شد رو بام سایت. 11-9 2 امتیاز دیگه میخواد ناوی تا این مپ رو از آن خودش بکنه. تکتیکال تایموت هم چند تا گرفته ناوی. مپ پیک فیز هم هست. ببرن که خیلی شانسشون میتونه بره بالا. علل خصوص توی میراژ.
میراژ به قدرت واندرفول نیاز دارن. اسنایپر خیلی نقش آره مهمی داره. واندرفول اونجور که باید تو این مچ نه آره واقعا نه. آره در نیاورد. بروکی واندرفول نبوده. نهایت ایمپرسیو بود. آره اسمو که سیتی پرتاب شده به دنبال گرفتن کنترل بیشتر. ایمان سمت وسط خیلی راحت ترید انجام میشه اما اون بر رین شکار شده. بروکی اون رابس ببین خط کجا رو گرفته. عجب غیری هستی تو بابا دهنت سرویس آجی. آها اون من کشتم. احوه با جلال هیچی نداره. فقط بروکی به دنبال گرفتن. چه میس بد موقعی بروکی. اسنایپر رو هم دارن. واندرفول بازیکن در مقابلش هستن. شات اول رو لنز میکنه بروکی. حالا تک به 3 میاد برای پلنت. همه خطا رو نگه داشتن و ناوی امتیاز 12 میگیره. موفق توی گرفتن مپ پوینت. و ناوی اونم ناوی. بروکی چه بد موقع میسو دادا. بروکی دماغش عمل کرده. بروکی دماغش عمل کرده پشماش ریخته. گزارشگر باید بی‌طرف باشه. داداش یعنی چی گزارشگر باید بی‌طرف باشه مگه؟ من اینجا دارم مثلا از پیجیل پول میگیرم. والا بی‌طرفیم. راند گرفت دیگه چیکار کنم؟ راند گرفت بگم فیس کلن من بی‌طرفم. فرض کنید که بی‌طرف. خب بریم هر راند 22 نکن بریم هر راند 22 12-9. چه وضع بدی داره توی این راند فیس کلن. پول نیست اما اگریسیو سمت وسط موفق هم هستن توی گرفتن اوپنینگ فرانک. از این پوشه شگفت انگیز ناوی بود این راند. دروغترین پوش تاریخ فروزن. او هم ایکی حالا ریکاور کرده قشنگ. ایما رفت بیرون گفت بفرمایید ایکی براتون آوردم. این اگه مچ فیکسینگ نیست چیه پس؟ بت ای امان 1000 تا رو بذار کنار رو. A low econ round, but a man up. The mid retake is nice because FaZe shouldn't have double or triple players here, but it does mean the rifle is in position to win the round for FaZe Yeah, in boy. the middle, if Na'Vi go for it. JL's got a lot of his سرعت play. رو به شدت کم کردن. چه پوش اگریسیوی هم داده فیز کلن. پوزیشن فروزن غیر و نگاخه. آخ اگر چک نکنن همه رو پاره میکنه از همینجا. اونور نزدیک بود رین رو شکار بکنه اتفاق نیفتاد. بیتس داره میاد برای چک. الله اکبر به این همه جلال کردگان بروکی تو بالکیل. وای من فیس کلن چطوری داره این راندو میگیره. جیل موفق توی گرفتن ترید از اسمای خودش استفاده میکنه. سعی داره بره برای ریکاور کردن. سیفور زیاد تایم نداره که بخواد باهاش بازی بکنه. سیفور ریکاور کرده. اون بروکی به سرعت داره میاد. نیمد بروکی نیمد شک کرده. جیل داره میره سمت بام سایت بی. سیفور هم دیگه فکر میکنم گرفته باشن هر دو بازیکن. میاد برای پلنت سیفور. بروکی داره میاد جلو خطرناک. صدا هم دیگه رو گرفتن. جیل موفق و حالا تک به تک با رین از بکش داره میاد. رین ببینیم چک میکنه خط بک رو یا خیر. رفت داخل کیف تک به تک. HP 22 در HP 48. JL رین C4 رو هم پلنت کرده. پوزیشن خوبی هم اتخاذ کرده JL. تا اینجای کار دابل کیل. دیفیوز کیت نمیدونم داره یا نه. رین میشینه برای دیفیوز کیت نداره اصلا. دیفیوز کیت نداره و اینجا JL جلال جونم جلال ناوی موفق تکی زد. تک سنتی بود. یه تق زد و تموم کرد. دیدی؟ چرا چیزی که چرا موند؟ حواسش نبود انگار اصلا. انگار نمیدونست کیت نداره. آره اصلا استرس زیاد داشت. ببین رو دست 9 اینا اون دست سیو رو دادن ریدن.
Flawless victory. اون دست واقعا نباید ریدن. البته دمش گرم فیز رید. برین همینجوری برین فیز. آخی میراج الان میراج محفل خطرناک. هلو همگی بچه‌هایی که اومدید خوش اومدید. 423 صدا اصلا نمیاد از سالن. چه نویز کنسلی؟ آره چیکار میکنن صدا از سالن نمیاد؟ اما این میکروفونایی که میذارن رو سرشون نمیدونم دقیقاً چیه اون هدست عجیب نویز کنسلینگش قویه. کلا همه تورنمنت هم از همین استفاده میکنن جدیدن. مپ بعد واندرفول باید روشن شه ولی من حس میکنم ایما مپ بعد رو خراب میکنه. ایما میراجاش اصلا جالب نبوده. هرچی میراج بازی کردن ایما ریده. آره وسط غاره قشنگ. من یه نوک ببینم ناراحت شدم. نوک جالب بود بند شد فکر نمی‌کردم من. آقا جمیر حسین مرسی واسونید. الکسی تا آن فایر بود. الکسی تا آن فایر بود. حلال بود. On a uniquely designed metal canvas and choose from thousands of posters. Join over 3 million collectors now. Your wall upgrade. ببین یعنی این بازی تموم شه حس میکنم تاثیر سرم از بین میره من جوری کله پا میشم که دیگه بلند نمیشم آجی. We are proud to announce new additions to the XL series. چطوری از زمان بازی ها خبردار بشیم؟ HLTV.org. Fast TN panel with its faster native response time can reveal enemy outlines quicker during flashbang attacks. For IPS panel, more overdrive is required to enhance چه خواب بودی شایان؟ آره چه خوابی هم بودم آج. $1000 دونیت کن بس. چی چرا؟ ناوی یکیش جلو. آها پوند باید بزنم. پوند بزن و 1000 تا نمیشه دیگه. $1000 میشه پوند. سگ خورد. آخ من چقدر دوست دارم این مانیتور رو بگیرم آجی. خیلی خفنه. 2566 من فقط هیچ وقت اون دوتا چپ رو بگیرم. کدوم اودیسی؟ 4K 240 هرتز فقط 1200 پوند پولش. بابا پولی نیست که بابا. با آره 800 تاشو بفرستیم و تو از اونجا میفرستی. آره خیالت راحت. من امین مردمم شاید چی بگم اصلا امین 540 هرتز آجی. پی سی لامصب باید اقل 600 تا FPS بده این مانیتور بتونه واسط کار کنه. چقدره؟ 360 هم کافیه. 360 زیاده اصلا نه تنها کافیه. چقدر این مانیتوره؟ همین که 500 نه XL 2586 فکر کنم 540 هرتزه. آها آره 2566 360. آره من فکرم اینکه این چیزا میگم. ضعیف‌ترین تبلیغ دنیاست. چون اون که گفتی 500 تا کدوم 4K 240 هرتز؟ نه این کمیت تورنمنت رو استفاده میکنن. این 2566 فکر کنم نیست که این است. اومده این مانیتوره چرا نوتیفای میه پس سایت خودشون یه نداره. تو ایران موجود کنیم. برم تو آمازون هست. چون اگه تو آمازون موجود بود بگو من آدرس رو بدم. نیستاش. کدوم یکی داری نگاه میکنی نیست؟ 2566 همونی که گفت 25
86 ایکس که میشه 240 هرتز. ایکس یا کا؟ میشه ببخشید میشه 540 هرتز. ایکس توی سایت خود بنکیو ایکس ایکسل 2586. بانو شاکسی رو برای فینال نیاوردن. چه دروغی آقا. آه تازه اناونس شده. آها همون. Overcook it a little bit. I feel that's literally what happened. We preface it saying, and we had the same criticism of G2 yesterday. Why didn't you play Nuke? It's your best map. It's a map you're feeling comfortable on. 540 hertz هم. I think they're the best Nuke right now in the world, and that is a map they should 100% be comfortable. 1080p'ه دیگه. همین رو من می‌خواستم بگم. این 1080p'ه. آره 1080p'ه. MSRP's قراره 899 باشه. 899 خاصی اول چه خبره؟ چیش قراره 899 باشه؟ بیس خیلی 899 جدا نمیصرفه آجی خیلی زیاده 540 هرتز دروغ هستن. آره این 360 خوبه. 540 هرتز بکنم اگه آره همون بیاد فکر کنم ایسوس زده بود. ایلین ورم یه دونه زده. دیگه نهایت 350 بود مال ایلین ور بود 360 بود 350. ایسوس داره اصلا ایسوس مال ایلین ور 540 داره جدی؟ آره بابا سال پیش زد. ایسوس هم 540 شو داره. ولی این بنکیو میخورتشونه. تین فست دایاک پلاس میخوره روش به جان. ایلین ور $400 آفر داده. از 829 شده 400. آره اینجا هم آفر 300 پوند اینجا. ببین قشنگ معلومه مانیتور مورد داره. نصف قیمت مانیتور وقتی آف خورده یعنی این شیر رو نخریده از باد کرده رو دستش. آی پی اسه؟ یعنی اینا بازم فول اچ دی ارزش نداره به نظر من. آره دیگه خواهیم 2K یا 4K کن. نه دیگه شاید آخر این مانیتور 2K بشه میشه داداش اگه 4K یا 2K بشه اون $1000 میشه 2500. آره اونم هست. این مانیتورها رو فقط واسه ای اسپورت میدن دیگه. اصلا فکر نمی‌کنم مصرف دیگه‌ای داشته باشه. ای اسپورت هم که هیچ کیت مثبت 1920 نمیذاره. اما الان مانیتور خودت چیه؟ 2546 کا ایسوس نه بنکیو تین بازی ما همون اینکه ایمام خیلی خوب بازی کرد. آره پدر فینال فازشو گرفتن. این میراژ آره آجی ماه پیش خوب نبود ولی این ماه خوب بود. اول فضلی میراژمونم بگیرن و یه 2-0. مصاحبه دیروز ایمان دیده بودی مصاحبهش یه تیکش چی گفته بود؟ یه ما فقط میجر ببریم حتی اگه من آخر اسکور بردم باشم مهم نیست فقط ما ببریم. چه همین بود دو جملهش. ایمان میجر قبل با یه تیم رسید فینال این میجر با یه تیم دیگه ایشالا میجر بعدی هم یه تیم دیگه بده برسه فینال رکورد میزنه. ایمان هم تیمی چیز بود جیل بود یادم نمیاد. ایمان تیم قبلیش کدوم بود؟ سوال شد یا جیل یا ایمان یکیشون مال گیمر لیژنه. جیل که گیمر لیژن بود. ایمان گیمر لیژن. پس جفتشون بوده. پس جفتشون بک تو بک فاینال اومدن. ولی میجر قبل دروغ بود. این میجر خدا وکیلی سمای فاینال رو ببین همه چی گولاخ خورد به هم. چی بود میجر قبلی گیمر لیژن علنا مثل اونه که گلگهر سیرجان خورده بود به تشتک سازی عراق. خیلی کسافت. خب حاج تقصیری هم نداشتن یعنی این تیم‌ها تقصیر نداشتن. تیم‌هایی که بعد میزدن نزدن نیومدن. کلا فکر کنم 2 تا تیم خوب بود وایتالیتی بود و فیز بود که خوردن به هم دیگه که وایتالیتی دکمه‌شون رو زد دیگه.
چیزی بود. توتالیتی که اصلا یه فینال دروغی رو تجربه کرده، خیلی آره بیشتر دستگرمی بازی کرد اون فینال رو. او راستی دیشب یه درامایی اصلا به وجود اومد پشماتون بریزه. دراما؟ آره بازی جی تو چیز تموم میشه، بازی جی تو ناوی تموم میشه. این آقای ینکو، اینی که YNK یه زمانی کوچ فیز بود وقتی که نیکو تو فیز بود میشه اون پشت، جفتشون هم بوسنیایی هم دیگه، بوسنی است. این یارو میاد چیز میکنه توی انگار اون میزی که واسه آنالیز و این داستان هستش، میاد برمیگرده میگه به نظر من باخت جی تو تقصیر هوکسی بود، به خاطر اینکه مپ و انشن انتخاب کردن در صورتی که هیچ اعتماد به نفسی نداشتن که این انگار انشن بازی کنن. بعد از اون ور کاساد همون احسن که بعد کاساد هم میاد این حرف تعریف کنه. کاساد هم یه زمانی کوچ رینیگیز بوده دیگه، اون که کچل ریش داره. بعد حالا این قضیه که تز انتخاب میکنه که 100% سر جاش. بعد خب بعد اینکه گیما تموم میشه تمام گیما با وایس آپلود میشن تو یوتیوب. بعد اینکه این وایس آپلود میشن، آقا این تزه که میاد میگه آقا بیاید سورپرایزشون کنیم بازی ببریم اینشنت. بعد این حرفو که میزنه اصلا فیس پلیرها رو که تو کم میبینی همه قندشون میافت. آره احسن. حالا یه آمار این وسط بدم بعد ادامه داستان. این انشنتی که جی تو دیشب بازی کرد اولین انشنتش تو سال 2024 بوده. سیروسلی؟ آره یعنی تو 3 ماه اخیر اینا انشنت بازی نکردن، 4 ماه میشه گفت دیگه، آلموست اپریلی. یعنی آره یعنی 3 ماه فاینال دیسایدر مپ اینا خواستن به قول معروف مپ جدید امتحان کنن دیگه. حالا بعد اینکه این ویدیو چیز میشه همه حمله میکنن به ینکو کاساد که آقا چرا میای میندازی تقصیر چیز هوکسی، برو چیزو ببین، برو وادو با آدیو ببین تز داره چیز میکنه. یارو میاد این دفعه توییت میکنه دیگه، انگار تموم میشه میره ادامهش میاد فردا میشه امروز. یارو میاد توییت میکنه چند تا نکته بهتون از بازی دیشب بگم. اول اینکه با اینکه تز این کارو انجام داد ولی به نظر من هوکسی باید اووررولش میکرد، یعنی اینکه بیاد حرف کوچو بگه نه ما بریم چی بازی کنیم، اینفرنو بازی کنیم. حالا اون مپی که اونور به جز انشنت مونده بوده اینفرنو بوده که بهترین مپ جی تو از لحاظ آماری تو سال 2024. تو بدترین حالت جی تو 4 بار اینفرنو رو تو همین میجر بازی کرده بوده که هر 4 تاشو برده، ولی تز یه دفعه میاد میگه نه آقا اینفرنو بازی نکنی. آخرین بنو جی تو میده بین اینفرنو و انشنت که اینا اینفر رو بن میکنن که برن انشنت. بعد میاد بگه نه با اینکه تز اینجوری گفته ولی هوکسی بعد میومده اووررولش میکرده و میگفته که نه ما بریم اینفرنو بازی کنیم، وقتی که میدیده هیچکی انگار اعتماد به نفسشو نداره. بعد دوباره اینا اومدن ریدن بهش، حالا بگن آهان پس تو میخوای بیای این قضیه که نیکو هانتر کل تورنمنت آف بودن و کلا بذاری کنار. این میم ساندرا بولک توی یکی از این فیلمایی که بازی کرده اینا نباید ببینن چیزی، اسم فیلم یادم نمیاد، فکر کنم برد نمیدونم چیه، میم اونو به عنوان گیف اومدن آپلود کردن که یارو چشاشو بسته داره دور و برش نگاه میکنه و اینو مسخره کردن که آها تو میای هانتر رو نیکو رو که عملا هیچ کاری نکردن چون که رفیقاتن کاری باشون نداری اونا رو انگار زیر انتقاد نمیبری، ولی هوکسی که کوچ اومده همچین چیزی گفته باید بیاد اووررول کنه که دوباره اینجوری ریده بودن بهش و این ریدن ها خیلی سنگین بوده. یعنی در مورد مثلا 10,000 تا شاید تو 40,000 تا ریپلای به توییتش صحبت میکنه، مثلا چیز وحشتناکی بوده. میجر جالبی بوده کلا از همه نظر. بله از اون گارد نیروهای ویژه بگیر. این تز احمق چرا این کارو کرده؟ یارو این همه تجربه داره چیه رو نمیفهمم. فاکتور سورپرایز وقتی استت وجود داره چرا فاکتور سورپرایز بخواه بری جلو؟ فاز نیو رو گرفته بوده.
اومده مثلا سورپرایز کنه یه پایین بر یه پایین بر ریده تو مچ. نیکو هانتر فامیلم؟ آره پسرمون یه برادر پسرمون آندون کوواچ. این ینکو هم با نیکو تو اون اول کریر نیکو هم تیمی بودن با هم که توی تیم بوسنیایی بودن. ینکو چیز میشه ریتایر میشه یه زمانی میاد آنالیز هاشو توی توییتر همینجوری توییت میکنه سر اونا چون آنالیزاش خیلی خوب بودن معروف میشه اینوایتش میکنن توی سری تورنمنت بعد دیگه یارو خوب میبینن این کار است بعد دیگه آلموست تو تمام تورنمنت ها آنالیزور بوده بعد اینوایتش میکنن میشه کوچ فیز بعد دوباره حالا فیز میره جلو قهرمان نمیشن چون که باستن میجر سیکشو میزنن هم نیکو میره هم ینکو میره و دوباره آنالیزور طرف. مپ بعدی 3 دقیقه دیگه. The relay of information from his teammates on Mirage is going to be key because he's a little bit isolated. That's just that comes with the territory. The issue we've got here is, Mirage obviously Navi's pick. There's a world where they can just blow FaZe out of the water on this map, particularly as we know Orpers can go big here. Wonderful, quiet on Ancient. You ready with that thought? You ready with that thought? Navi winning 2-0? Yeah, are we getting there? Nobody would have called it, but we're on the precipice. I really think Mirage is such a good map for these guys. بچه‌ها پوینت ها هم به راه پردیکت به راه پوینت ها رو بذارید بشید. مپ کیه؟ مپ ناویه؟ این مپ ناویه. آره بهش میخوره که مپشون هم باشه. To assume FaZe is going to capitulate and just disappear from this map. They have looked stellar recently on this map. They dispatched. یه چیزی دیگه من جز آمارا دیده بودم دیشب فکر کنم ناوی 5 بار توی تمام بازیایی که خورده به جی تو دیفیتش کرده. آره این که اصلا میمه هر موقع ناوی میخوره جی تو میمه الکسی بیو میارن جلو چون که آی جی ال جی تو بوده دیگه قبل اینکه بیاد ناوی چه جی تو بعد بنچ میشه بعد کلا میره بعد میشه ناوی. ولی سیمپل چه بسوزه اگه ناوی قهرمان شه ای اما حالش خراب میشه بدبخت. کجا باید بره بازی نمیکنه فعلا که اصلا تنها چیزی که ازش دیده شده یه استوری گذاشته با یه کاتانا مثلا گفتن یا این میره مثلا تو NIP یا میره توی جی تو. یه اسم میکنم جفتش بولشته. توی این میجر هم که تیشرت ناوی رو تنگ کرده بود که مثلا حمایت خودش رو از ناوی نشون داده بود. هنوز شد تحت قرارداد ناوی هم هست دیگه یه ماه بنچ ناوی اصلا الان رسما. آره بنچ ناوی. ولی خب این که داره نتونه بره تو جی تو اگه مانزیو بفرستن بره میتونه بیاد به جای چیزی مانزی دیگه. اگه بفرستن بره آره. این کلاود 9 الان مانزیو بگیره خیلی قوی میشه. پس سیمپل تو همین ناوی هم بیاد جای ایما هم کارو در میاره. اصلا سیمپل رایفل هم باشه به خدا خیلی اصلا خودش گفته میخوام رایفل بزنم تو کانتر استرایک 2. گفته اسنایپ نمیزنم دیگه. فالکون زمان رول ایما چیه؟ یارو چیکاره است؟ انکره؟ دلیل اینکه نمیخواد بزنه چیه؟ چی؟ اسنایپ CS2 یه ذره با CS2 فرق داره سر موومنت ها و اینا. کلا موقعی که اومد اسنایپرها خیلی اوضاعشون خراب شد. یعنی هیچ اسنایپری مثل CS2 اسنایپ نمیزد تو این گیم. بعد حالا یه سری‌ها چسبیدن به اسنایپ وضعیتشون بهتر شد مثلا مانسی سیمپل هم اونجا گفتش که این تو این گیم نمیشه اسنایپ زد ما بیخیال شدیم. بیخیال اسنایپ شده بود. واسه فالکون زمین دست رفت بازی کرد که یه پایین بر یه پا اون بر رید تو اونجا اسنایپ نزد. بریم let's go با نماد خدا میریم برای مپ دوم میراژ پیک ناوی و فیز کلن سمت سیتی سایدد این مپ رو انتخاب کرده. باید دید آیا ناوی میتونه مپ خودش رو بگیره یا خیر. آنده اول بروکی و رابس اگریسیو کمی به سمت وسط اسم خودشو دراب کرده اونجا. رابس استایل دانک داره بازی میکنه. رابس به دنبال گرفتن فرگ یه لحظه اسپات میکنه اونجا ایما رو. ایما سوپر پسیو. رابس
تغییر جهت 2 بازیکن. ندید آندر رو ندید. الان خطو باز میکنه، خطرناک، نمیتونن کارشو تمام بکنن. 2 اسموک ایسایل هم پرتاب شده. C4 خیلی فاصله داره از بام سایت A. واندرفول داره میاد جلو در کنار الکسی بی. بام سایت خودش خالی پشت اسموکا پوزیشن گرفته، اما بیت سعی داره روتیشن بگیره. موفق به انجام این کارم میشه، اما اسموکا فید شده. اینور فروزن موفق تو گرفتن فرست بلاد مپ دوم. خطا باز میشه. واندرفول ترید رو پس میگیره. رابز، بروکی، فروزن فرکای پیاپی. جیل جواب میده. 3-2 میره برای پلنت C4 در کنار الکسی بی. C4 رو پلنت کرده. رد اچ پی. بروکی سمت سیتی حضور داره. دارن ریگروپ میکنن بازیکنان فیز کلن. آره بازشون خیلی خرابه، ریسکیه، ولی دارن میان به سمت بام ساید. حرکت آغاز شده. بروکی هنوز اینجا حضور داره. جیل موفق توی این دوئل آپگرید به USB. قطار رد کردن به سمت بام ساید. دیفیوز و JL از هر دو طرف تیراشون لند شد. جالبه اینجا میان برای نایف و جالبه که با این که یارو دیفیوز داشت اسموک هم داد، هم JL درست داشت تیراشو میزد، هم اینور الکسی بی. سوراخ شد یارو رو C4. نه چرا لوش پلیر سیتی کال نداد که پیش یکی بیاد باش. ریگروپ تو جانگل دیر اومدن رو ساید احساس میکنم. به امید دیفیوز کیت بودن. آره دیر اومدن، ولی بازم نباید اینقدر دیر میکردن. خب میتونستن بیشتر تایم بذارن، استراتژی بزنن. خیلی موندن دیگه. من با حرف شایانم موافقم. باید ریگروپ رو میدادن سمت سیتی که رد اچ پی بیت کنه. رد اچ پی قشنگ اشتباه کردن. یارو آره کاری ازش برنمیاد. یه بادی شات خود افتاد. اما اگه ریگروپ رو با رد اچ پی میکردن حداقل ترید میتونستن بگیرن. ولی خوب این راند دوم فقط جلیل 4 تا جلیل. خبره بابا جان. اون پولدار بودن یا نفری 1 کیل زدن یا رابس رو M4 برمیگرده. چه M4 سنتی هم داره. M4 سایرکس با استیکرهای LGB. چی؟ خیلی وقت بود استیکرهای LGB رو ندیده بودم روی چیزان دیگه. سوئدیا بودن دیگه. آره سوئدیا بودن. آره خیلی قدیمی. آره LGB تیم اگه اشتباه کنم تیم اولاف مایستر و کریمز بود. توی کوارتر فاینال یا سمای فاینال یه میجر فناتیک رو حذف میکنن. میجر بعدی اولاف و کریمز میرن تو فناتیک. دیزل خطرناک. رابس موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ. کریگان او هم موفق تر. بروکی او هم فرگ میگیره. 5-2 شد روند کار. کریگان چه نابی، چه بلایی سرش اومد تو این راند. نگاه کن کلین راند برای فیز کلن. سوراخ شدن. واقعا چرا؟ میخواد جو بخره ها. کارگران داره جو میخره. کارگران آره خیلی واسهش مهمه این میجر. دفعه قبلی که تو دانمارک بود نتونست ببره دیگه. یکی هم اتفاق میفته براش. And that means a lot to FaZe right now. They need to keep themselves in this more than ever, and that's what the captain is trying to do right there. یک نتیجه برابر پیستول آرمور بای ناوی. یکی از اون انفورایی که ناوی رانده پیش داد انفوری بود که فروزن 2 تا کیل تونست بگیره و پولش در اومد. دوستانم اونجا اگه نایف بازی نمی‌کردن یارو پول نداشت انفور بگیره. دراپش داد. آره دراپش داده بود. خودش دیگه داشت. فروزن اگریسیو. راست او هم اگریسیو. خط آندر و کاتواک رو پوش دادن. 2 بازیکن دارن میان جلو. میره برای سوینگ خیلی راحت. راپس دابل کی برای این بازیکن. واندرفول تک دیزرتو لند میکنه. JL اینجا سر کارسازی بکنه، کاری از پیش نمیبره. بروکی موفق و الکسی بی
تنها غمگین و رسوا عاشق این شبها تک به 4 شلوارشو در آورد اون توی آجی همه چیو انداخت همه چی انداخت اونی که نرم به اونا خسیس الکسی بیاجی مصطفی آری کلا الکسی حالا برگرد آیتما رو بردارم یکی دیگه آها ای حالا میره آیتماشو برمی روکی یکی از مهمترین نقشا رو توی این دسته بازی 100% داره به خاطر فکر می‌کنم اسنایپی که میتونه تو میراژ بزنه اسنایپرها اصلا کلا مهمه کارشون میراژ خیلی اسنایپر بیسه That force by may have made it so. Pistols again for the T side. هنوز اسنایپی وارد کار نشده این بار ناوی فولیکو فولیکو هنو هیچی نگرفتن جز تک اسموک الکسی بی احتمالا بخوان تلاش بکنن C4 رو فقط پلنس بکنن توی این راند این امپینای گرفته واسه ایکوپرگا خوراک ایکوپرگی رین تغییر پوزیشن اسموک سایت پرتاب شده رابس رین فرک های پیاپی خود رین دابل کیل رابس یه دابل کیل هم برای این بازیکن و ایما تک و تنها سمت وسط داره لک میکنه که بعید میدونم کاری بتونه اصلیش ببره اینجا فروزن کارشو تموم میکنه تیم سوم برای فیس کلن اختلاف نسبت 2 امتیاز but he is integral he is a requirement in this map if Na'Vi are going to get a good T-side rolling. Nothing there and then, but now اینی برای با ایران Na'Vi get to bite the bullet. بعدی ناوی بار 3 AK اسموک ریسپانی ویندو اگه اشتباه نکنم بله اسموکو به سمت راست هم انداختن اسموک یه ذره ریسکیه چپش گپ میگیره خیلی ریسکی میشه اسموکای سیستو میراژ آیتم ها به سمت بامسای تیبی پرتاب شده هرچند دارن کانتکت میرن داخل 3 بازیکن فیس کلن هم طرفای بامساید حضور دارن تشویق تماشاگرها رو هم میشنوید حالا حرکت آغاز میشه به سمت بامساید نفر اول نفر دوم خطا رو رد کردن کریگان یکی از فرک‌ها رو برمیگردونه میان برای تایید خود کریگان موفق دوبل کیل برای این بازیکن چه شاتی هم میزنه به نفر بعدی جزغاتش میکنن اما ناوی رو قشنگ تنبیه میکنه کریگان روی این بامساید این هم از اسموک رین رین هم کلن روتیشن رو کات کرده خیلی راحت فرک هم میگیره رین قشنگ لاکداون شد ناوی توی این راند 4-1 آجی این کریگان خوشم میاد خیلی کوریپون خوبیه این عین منه آجی یه میکروفون به دستش فقط پوشه جب بده با 33-4 سال سن همچنان چقدر تو اوج و این سطح رو بازی اکونومی که ناوی باز هم خراب و کریگان آگ آورد تو بازی اشفام خطرناک یه بریک نزدیک بود الکسی اسکاته آره احساس کنم ناوی شل کرده نمیدونم فعلا که تو چوکن سنگین از اون راند 2 که دادن فعلا که آتشون خونده شد امیدوارم کامبک بزنه نره مپ سوم نه فکر نمی‌کنم بتونم بزنم ولی جالبه میراژ مال ناویه درسته؟ آره پیک ناوی رابس خطرناک خیلی سیتی سایده همین ریسکی بازی میکنه فروزن چقدر پوزیشن‌های فیس کلن خوبه آجی خیلی خوب دارن بازی ناوی رو میخونن پوزیشن میگیرن الان 2 تا بازیکن
توی بی گذاشتن، خیالشون راحت قشنگ. رین موفق. این هم از فروزن و جیل از کجا زد؟ کریگانو؟ شورت زد؟ و این هم از امتیاز پنجم. یه وقتش ناوی یه ذره بیاد بالا. تیشرت دیگنیتاس تن یارو بود آجی. این عمو از 2014 اومده. حالا توی راند هفتم قضیه جذاب میشه. بروکی و واندرفول هر دو بازیکن AWP رو وارد بازی کردن. راپس شانس خودش رو امتحان میکنه. بروکی خط اگریسیو ای پلس رو نگه داشته. جیل در مقابلش هست. این بیشتر پوش میده یا نه؟ خطرناک. جیل از جلو سوینگ کنه میتونه بزنه. جیل باید به جلو سوینگ کنه. سعی دارن فضای بیشتری بازیکن ناوی در اختیار بگیرن. جیل اینجا سوینگو که گفتم سوینگ کنه میزنه. حتی این دور نگه داشتن. بیت موفق اما ترید انجام میشه قبلش، هرچند زهرش رو ریخته بود. 3-4 فروزن سمت شورت. واندرفول خط رو رد میکنه به سمت کانکتور روی بامستاد. واندرفول عجب شوتی زد. اما رین هنوز اونجا حضور داره. رین موفق دارن. کریگان هم از راه رسید. 2-2 میشه روند کار. خود رین یه فرنگ دیگه. جیل چه فشاری رو دارن تحمل میکنن. جیل نیمی از هلت پوینت خودش رو هم از دست داده و فیز کلن موفق. با چه پوزیشنایی میگیرن فیز کلنی و باورم نمیشه. خیلی خوب دارن پوزیشن میگیرن. این خبری نیستی که گفتی. صدا اینجوری بود زربان قبلت انگار 400. نه بابا. آره فیز میزنه بابا. واقعا چی فکر کردی؟ این ناوی فیز رو بزنه. That's your veterans not crumbling under the pressure. Rain over 8 years in this very roster. And Carrigan with more time spent playing professionally. اگریسیو سمت وسط با پاپ فلش. اسکاتو نمیتونه لنز بکنه. جیل روکی فروزن دوبل که سمت کتواک. چقدر راحت. یه اسپری کنترل تر و تمیز. 3-5 میکنه روند کار رو. اما فکر نمی کنم ناوی واقعا تو این راندم بتونه کاری از پیش ببره. باید برن برای راند نهم. 7-1 میشه نتیجه بازی. کریگان سوسکی بیت خط رو رد کرد. But you've got nothing to show for these first 8 rounds played on Mirage. اینو من الان دیدم. ایما ایجنت شد که. نه من خواستم بگم ولی متاسفانه 0-1 هفته. نه اشکال نداره اینجا ایجنت حساب میشه. آره آره دیگه جیمز باند رو بغل کرده حاجی. وای رد طرف تو جانگل. الکس سه شده این ران. ای امان رابس. وای چقدر رابس داره کثیف بازی میکنه حاجی. یزیده تو. وای رابس دوبل کیل. چه اسپری ترانسفری هم زد. بیت فرار میکنه روی بامسای. تایم هم نداره و رابس وای قیافه کریگان. کریگان حاجی دوستش. همش هم کریگان رو نشون میدن بعد این چیز روندا. ریاکشن داره دیگه. ریاکشن داره آره. بقیه کشک خالیه. اسموک گرفت وایساد. او چقدر دیر ناوی تاکتیکال تایم گرفته. خیلی دیره. چرا پیکای خودشونو میرینن؟
واسه همه زاله. نتیت فیز قویه. معمولا حریف چون جفت تیم‌ها خوبن تو مپا. وقتی سیتی انتخاب میکنه ولی خب پیک خودته دیگه تو تروری میمونه. سیتی ها خب ران زیادتر میتونن بگیرن باعث میشه که رویهشون خیلی بیشتر بشه. آره دیگه مثلا رویهشون بیشتر میشه. بعد توی CS اینجوریه که مپی که تو انتخاب میکنی سایدش و انمی یعنی تیم حریفت انتخاب میکنه. اونا الان فیز انتخاب کرده سیتی بازیشون. دی سایدرم بر اساس رنکینگ تیمته دیگه. خب میریم برای راند نهم. الکسی بی آماده برای پرتاب آیتم ها هستن. خیلی سریع هم فیز کلن جواب میده ولی خب به نظرم پرتاب آیتم ها فیک بوده به سمت این بام سایت. خیلی سریع فیز از آیتم های خودش استفاده کرده. بازم این پوزیشن های فیز چقدر خوبه. 2 نفر نزدیکه پیس پلس دارن بازی میکنن که میتونه کار رو باز هم به مراتب سخت‌تر بکنه. رابس هم حتی اینجا حضور داره. میرن برای یک بریک برای فروزن. رین نایس صدا پایی داد. میرن برای آره میرن برای ری انگیج. رین تغییر پوزیشن. فروزن خطرناک موفق. فرک های پیاپی فروزن هنوز شکار نشده. آمارش انگار ندارن. تیم کامیونیکیشن کجاست؟ چه اتفاقاتی داره میفته؟ 2-4 ایما این چه دروغی بود. چه اتفاقاتی داره میفته توی ایران. چقدر پیچیده و عجیب شده. کریگان و تیسپان و بیابس رو همه پوزیشن ها رو گرفتن کلن. کریگان سعی داره بیاد جلو. ایمان دابل کیل. بروکی بریم میتونه چه رو بگیره یا نه. واندرفول خطا کنسل کرد. مجبور میشه بره پلنت C4 نمیذاره بمبو پلنت کنه. وا یه راند دیگه شاتو لند کرد. چه شاتی هم لند کرد ولی داتی زد. باز هم فیز کلن موفق کنسل کرد پلنت C4 رو. That's one way to do it. It cost them, did cost them last map, playing ahead of the bomb in the 2v1 right there. It saves FaZe's چقدر راند خطری و پیچیده شد اصلا کلا. All the way through T-spawn. We had Karrigan being loud in the apartments, allowing his team. علی مددی به این شات. 8-1 اختلاف بسیار زیاد بین فیز کلن و ناوی. فلش تایمینگی شانسی آورد اونجا. زنده اون توی ویندو. بروکی سمت بام سایت خطه اساس رو نگه داشته. سوپر اگریسیو رابس. باز هم پوزیشن های فیز عالیه تو این راند. ایما موفق تو گرفتن اوپنینگ فرنک. باید برن به سمت بام سایت بی که فروزن اونجا حضور داره. از آیتم خودش داره استفاده میکنه. موفق. خود فروزن دوبل کیل. چه روحیه‌ای هم گرفتن. حالا تو ادامه کار جای تریدو پس میگیره. الکسی بی خط روتیشن سیتی رو نگه داشته. موفق هم هست. بروکی روی بام سایت شاتو لند میکنه. 2-2 میکنه روند کار. رابس اینور موفق. ایما باز هم تنها. باورم نمیشه فیز کلن داره اینجوری بازی میکنه. چرا آخه باید تو اسموک شورت واندرفول بیاد تو؟ بام سایت بی فعلا خالیه. روکی داره میاد کمی جلوتر. ایما آماری نداره از 2 بازیکن فیز کلن. نه ما هم چک کرده جی. خیلی هرچند داره تایم از دست میده باید سریعتر بره برای پلنت C4. اونجا پلنت کرد دهنت سرویس با این بوم پلنت. با زهرا. بروکی خط رو نگه داشته. یا اول فضلش آخیش دنگلش در رفت. Okay. Laser we were promised. Sheesh. We were waiting for. And in a grand final, no less.
Brokey is saving the day for FaZe in these last couple of rounds. Just as Na'Vi get close, it's not close حاجی enough. چقدر دست گرفتن اینا. خیلی هم فضا دارن، هر جا میرن نفری 2-3 تا کیل میگیرن آجی فیز کلنیا. هر چقدر کاغذ بخونی فایده نداره. درصد اگه خوب میخوندی نگاه دنگل یارو رو زد آجی، والبنگ هدشات کرده یارو رو. Only 2 out of the 5. This would be their 3rd out of 6. If FaZe can bring this back in a reverse sweep, right now they're making the case for it. They can't just be that second place team. Karrigan right now. راند 11 این اومد تاکتیکال تایموت دوم ناوی، این بار 5 AK. فیز کلن الان بانک دارن همشون. 8K فقط رابس پول داره. پولک are looking to embarrass Na'Vi on their map. They want to send a message. And it feels like that message has been keenly received by the Na'Vi squad. They are terrified as they embark out through middle, an area they've had for free. In so many of these rounds, everything is uncertain. به شدت اومده پایین. The game has slowed to a crawl. Now Na'Vi look to make their move. ببین یعنی هیچ راهی اصلا سوراخ نداره. فیز سوراخ ندارن. هر جا میرن 2-3 نفر اینجا. چه استک سمت وسط استک تقریبا. 4 نفر اینجان. فروزن موفق تو گرفتن با پینت فرگ، همینطور رابس، باز رین. چقدر راحت قشنگ قضیه مچ میکینگه. اوه چه بد موقع کریگان ریلود کرد. 2-4 2 بازیکن 3 بازیکن تو فلنکن. بعد خیلی اگریسیوتر بازی بکن. خیلی گرفتن ایران سخت. الان 2 نفر دارن از سمت یبس میان جلو که میتونه اصلا خودش بیت باشه. بروکی چه با صبر و حوصله داره بازی میکنه. بیت اونور موفق. بروکی ترید رو انجام میده. بیت حالا تنها باقی میده تو موقعیت تک به 3. خیلی کارش سخته و بله اینجا کارشو به راحتی تموم میکنه. اصلا اجازه ادامه کار نمیدن به بازیکن ناوی. روکی چه شات اسنایپی زد تو شل. A whole map of Mirage and nothing to show for it for Na'Vi. This is the phase we were promised. And Na'Vi, the deal is off the table. سوال بود چیه اون 66-50 چینی هم نشته بود نفر. چینی خیلی زیاده تو استادیوم، نمیدونم چرا. Frozen is 15 and 3. He wants to میجر بعدی هم چینه. رابس چرا رد شد؟ رابس چیکار کرد؟ کریگان روی WP دابل آپ ستاپ. استراتژی سنتیه خاورمیانه مخصوصا کشور عزیز اون ایران. حالا خیلی ایرانی ها دوست دارن دابل آپ ستاپ کلا. اسپلیت بی فروزن و کریگان وظیفه دفاع از این بام سایت رو بر عهده دارن. حالا حمله آغاز میشه. کریگان یک از فرک‌ها رو برمیگردونه. بیت موفق تو گرفتن ترید. بروکی حالا خط باز میکنه. چقدر فست بروکی 3-3 میکنه روند کار رو. سیفور داره پلنت میکنه. JL تو اسموک. ایما اما هنوز کار تمام نشده. رابس و رین. این رین سگ خطرناک. رین کمی اگریسیو سعی داره با سرعت بیشتری بیاد داخل. منتظر همتیمیشه. رین اومده بیرون روی گاربیج. ایما باز هم شانس خودش رو امتحان میکنه. اسپات کرد اونجا رین رو. آمار رین رو دارن. میدونن یه بازیکن اومده بیرون سمت بک ساید. JL موفق و ایما بالاخره ناوی ران گرفت. صلوات محمدی بفرستید آقا. این کاری که کریگان میکنه ماین پلی دیگه. میاد دابل آپس میکنن. کریگان رو میدن آپس بازی کنه که
یارو اصطلاحاً چیزیشو بگیره. میگم قنجشو بگیره. اعتماد به نفس تیم آره. خیلی زیاد دابل آپ کرده توی این بازی. 66 50 A three-map affair unseen since Boston 18. We have been waiting. We deserve it. چین کسر داره؟ چی میگه یارو؟ 16,000 کامبک میشه؟ فکر نکنم خیلی زیاده اختلاف. To ever grace our screens. That's Counter-Strike for you. نکن. هم پیستوراندو که فیز بگیره تمومه هیچ. Royal Arena. Are you ready to rumble? میریم برای شروع راند 13 بیست راند دوم. بیتس و ایما کمی اگریسیو تر، یه استپ میاد جلوتر. چقدر اون پوزیشن ها ریسکی و خطرناکه، خیلی اعتماد به نفس بالایی میخواد بازی کردن تو این پوزیشن. بیت ایما موفق دو فرعی پیاپی تو ادامه فایت. کریگان رد شد از ریما، خطا رو نگه داشتن. سمت اسس خطا باز کرده. بروکی موفق واندرفول ترید رو انجام میده. کریگان چه دمیجی خورده. الکسی بی رابز تک به تک و رابز تموم شد. این مپ تموم شد. این مپ چه تک زنایی این فیز. He's gone with the wind. Lowest rated major in the FaZe jersey. He wants to change that tune right now. And with that third map waiting, Inferno feels اعتماد به نفسی داره. for FaZe to Na'Vi to battle on. اشمام اختاجی. Even Karrigan's dad knows it. مپ بعدی رو واقعا با این رویه میتونه بزنه. بابای کریگان بوده. The thing is, many a team have learned when you beat FaZe, one man more than any other takes it very personally, and that man is Karrigan. They open up to an L. گیواب قشه این بای گیوابه. And so since that point, the cogs have been whirring. خودشون خسته کنم مپ بعدی. But the solution has been a long time in the making. اصلا هیچ کس فرگش دو رقمی نیست تو ناوی. هیچ کس. The final boss. تاپ فرگشون بیت 9. Na'Vi cowering back 4-on-5, make it worse. Karrigan puts him in a hearse. چقدر راحت. خودشون هم ویل کردن. این تایمات هم نمیدن. بگیرن که چی بشه آقا دیگه. قبلش باید میگرفت. گفتم تایمات اول تو 7-1 گرفتن خیلی دیر بود. نمیدونم چرا انقدر دیر تایمات گرفت الکسی بی. 7 تا راند افتاده جلو، تازه الکسی بی اومد تایموت گرفت. They will make you work. And if you're not ready to do that, then this one will get away from you. What a recovery from FaZe. No one was stepping up on Ancient. The only bright light was Frozen. یکی از قوی ترین میراژا رو به نمایش گذاشتن. اما بازی فروزن هم ازش نگذاریم. فروزن سیتی رو جمع کرد واقعا. خیلی اینجوری نبود. توی اوپنینگ استیج اصلا اینجوری نبود. اصلا فیز کلن از بازی آخرش تو اوپنینگ استیج تازه شروع کرد به بازی کردن. کلا همشون خاموش بودن. جلال و نگاهی. Barely standing. این بازی بره 12 من که جای کریگان باشم هاچی ول میکنم میرم. آشاقه NIP همچین کاری کرد تاریخ. شاید باورت نشه هاشان اسپایدر یه بازی بود توی CSGO فکر کنم تو آنوبیس وایتالیتی میخوره به فیز 14-1 رو کامبک میکنن. نه وایتالیتی کامبک میکنه یا 13-2 یا 14-1 وایتالیتی رو کامبک میکنه فیز میبازه بازی رو. این که میگم تو فینال ها NIP همچین کاری 13-2 جی درست میگم دیگه جلو فناتیک بود دیگه. یادم نمیاد ولی واندرفول روشن نشده احساس کنم زیاد.
اینجا که اصلا هیچ صفر. الان روحی فیسکلن خیلی هم خوبه. میرن مپ سه اینفرنو فیزم قویه. خب ناوی باخت دوستان نبیشه. نمیگیرم ببره ناوی اینفرنو شعار ضعیفه. نمیزنن فایر پاورشون پایینه. زورشون نمیرسه. فروزن و رابس شلاق دارن میزنن آجی. Happy, he's not happy. Let's smoke that. Guys, one's falling under. Up now. They're going to beat him. This guy was mid. One. Yeah, we just go double lock. One should be left. کریگان مرد چجوری ترسید اصلا چه فشاری روشونه. آره. همیشه اصلا یه راستی پرید از جاش. پرید از جاش. Yeah. Both side confused steps sir. Now short push for now. I'm peeking in some. یه واندرفول هم این ران سمت شد ویف داد. Short. Stop it. Short dead. They will stop it. They get. Molly's backside. Rocket bench. Rocket bench. You hit him. Nice. Fucking perfect execution, but they got. Yeah. Fuck. Yes. Good fucking call, boys. Fucking good shit. سیمپل یه ذره امیدوار شده چی. الان واقعا این سیمپل دعا میکنه اینو ببازن ناوی؟ نمیدونم حقیقت ولی اینطور گفته میشه. The world is changing, but one thing remains the same. Victories with 1xBet. Level up your gaming space with metal posters from Displates. Paint your Displates in seconds. Swap them whenever you like. Get official art from your favorite games. On a unique کاتانا مال G2 دیگه. Join over 3 million collectors now. Your wall upgrade is here. Shop now at Displate.com. بله احتمال دین ناوی الان بسیار پایین. What's popular, it's loud. And this is ASON's commercial. ضعیفترین تبلیغ تاریخ. All the money to make the headphones good. And they got no money left for the commercial. So I'm gonna need you to head to ASON.io. ACEZONE. Yo. Code PGL, 50 euros off. Got some headphones. نه سری تو 50% آف و نگیر. خب بیا تبلیغ خوب بساز. چه دروغیه این تبلیغه. ولی اسکو از همشون تاثیرگذارتره. آره. یعنی همه اینو با دقت نگاه میکنن. بقیه تبلیغا و چپشون هم نیست. ACEZONE. یو. Welcome back to the desk, and Na'Vi have just learned why they say beware the wounded beast. FaZe biting back. We've got Maniac, we've got Blair, we've got Pimp, of course. They're all here. Well then, guys. It's like the end of Indiana Jones and the Last Crusade. It's there, it's fingertips. But then no, son, just let it go. I mean, listen, at this point in time, if you didn't realize that FaZe can bounce back from any situation, then really you haven't learned anything.
It's happened within games. It's happened between games. No matter how hard a loss looks like for FaZe, and that was the case on map 1, they showed up on Mirage like nothing had happened. They kept the same mentality, the same proactivity. They dominated in terms of duels. They made the right calls. They played like they were 1-0 up. And this is in itself is magical. It's a brilliant performance from FaZe, and that's what you call an absolute sucker punch in the guts of Na'Vi, because that one hurts. I mean, the fact that this is even more dominant, that the beating they gave in the direction of Spirit, it just goes to show that when it comes to mentality and just tenacity, when it comes to this team, they seem to just thrive under pressure. Yeah? Like you said so eloquently earlier, man. Yeah, when it comes to pressure, they drink it, they consume it, and it seemed like it awoken the beast in them. We were talking about Robs. Where the hell was he? Here he was just kicking ass, taking no names, and just absolutely demolishing Na'Vi. So yeah, FaZe are back. They're definitely back. They are definitely back. It also goes into the conversation about FaZe and momentum. You know, it is a team that once they get rolling, once they feel that. I would say, you know, proactiveness unfolding. Stopping them. We called out Robs for having a rough tournament. He showed up. اینفرنو آجی پیک نشد گولاها خوردن به هم دیگه، همه رفتن تو اینفرنو. اینفر مشتی باشه، یعنی فیز دوباره اینفر رو چوک میکنه. چوک کرده بود مگه؟ حاجی باستن میجر روز ایجا دیگه. اوه چی؟ آخ اجازه بدید یه کار بدم استوی تو کی. نه اجازه بده شما برو توییتر رین رو بررسی کن ببین احیانا کری نخونده. آخ یادش به خیر از یه کری خوند اومدن مثل سگ باختن فینالو. Timid, shy, Na'Vi not daring at all, and there is a reason for that, and that reason is called round 2. The nightmare, the unfolding happens for Na'Vi. You win the gun round, you put yourself in absolute success position, and now you're about to get absolutely curb stomped on your force buy. We see here M4 force, good timing from Karrigan as well, and what it tells you if you're Na'Vi is that you cannot take individual risks. You are going to be punished, and this has put such a stop to the momentum of Na'Vi. They all got, again, very shy, and I will tell you this, from this moment on, they got 4 kills in the next 4 rounds. There was 1 kill per round. People have to realize the weight mentally of what it is to lose a round like this. It completely reset them, and I think it set them 3 steps below in terms of the Counter-Strike they wanted to play, and that's why they didn't show up. Yeah, jump in, boys. I mean, are you Na'Vi after this round? Yeah. Like, listen. اصلا سینان شانس نیورد we talked at various points about capitulations, and it's like, look, you're in a major final. You have to dig deep. You have to know what to say. راند آخر تایم نداشتن حتی برن تو بام سایت. Remember, you're ahead. You're in the lead. که ضعیف‌ترین بازی فیز کلن بود. It's hard to quantify what happened right here. As much as I want to say there was a bad calling from LXCB, it was a bad performance from Na'Vi as well. I just want to give it up to FaZe Clan for having a player every round that being good for 2 kills. Whenever they try to execute, they will be shut down. Whenever they try to late round into an ace split, they will be shut down. Whenever they try to apply pressure on towards Karrigan, which they did the first 4 or 5 rounds, Karrigan shut them down. So there was no weak link put in this lineup whatsoever. And this is where it really hurts. This is why when the score is 1-5 and you're presented with a good option, you actually fumble it. Na'Vi in a 4 versus 2 here, completely unable to convert that advantage. And you can see how people are not playing together, how they're not daring to take the duel, they're undecisive, and that is what Counter-Strike looks like when you lose track of what is supposed to be the simplest call. I don't really care that FaZe had the right setup here. I don't care that Karrigan was here to help Rain. The matter of the fact is, when Rain is known and located, there is no speed in finding him. If the scoreline is 5-1 at that moment, I guarantee you, Na'Vi swarm him like alligators, beasts, hornets, whatever animal that goes fast. An eagle maybe, but here they were more like a slug. They were kind of slushing their way to the side. This is what happened. The way they were. This was such a telling round. And so spread out, which is indicative of a breakdown in communication. You're waiting for your next teammate. It comes down to the. Sorry, bro. Do that again. Do that again. I want to say. No, but here's the thing. I completely agree. We talk about body language outside of the server. Let's talk about body language in the server. Like they were, like you said, some players, they were creeping, not making a sound, and FaZe is just thunderfooting around, being like, we don't care, we're still going to outduel you. Round number 8 is more indicative of a more normal round, so to speak. And now we're going to be going for an A setup here, right? And it is going to be FaZe, just going to be, sorry, round number 9 rather. They're just going to be in your face. They're not able to take them down here. This is like just a very defaultish setup, beg your pardon, coming out from FaZe. And in fact, they're not able to get any kills there.
it is so confusing, but look at the way FaZe moves are. It's a 4 versus 2. They continue to push. They continue to prod. A lot of other teams in a situation like this, when you're 7-1 up, you're a 4v2 scenario, you just gotta play it safe from the bomb sites, play 2 versus 2, but no, they're gonna make you feel very uncomfortable. We could see the last two Na'Vi players just running around like Tom and Jerry, just running around the map trying to find some egress into a bomb site, and in the end, they still couldn't get it done. That is FaZe, never allowing you to kind of gather your resources and maybe try and inch that round away from FaZe. And it's something Na'Vi haven't experienced so far on Mirage. Whenever Na'Vi have played their T-side, بیشتر کلمه پلیر رو نمیشه استفاده کرد، چون به عنوان سگزاده یه ازش نام زیر پا میکشیده زیر پا. آره تیم قشنگ هر سال اینجوریه، پیکم میاد میره تو یوتیوب تامنیل کلیک بیت خار مادر، همیشه هم اینجوریه تامنیلاش. پیکم دائما این شکلیه، 2 تا تیک تاش میخوره، بعد میره اینونتوریشو نگاه میکنه یارو سیلور هم نشده، میاد استیج بعدی پیکم گلد این شکلیه، باز 2 تا تیک میخوره. The major final to them, I think everyone can forgive him. I mean, obviously we will. That grand final is going to dictate how we look at Robs here in Copenhagen. This was an absolute brilliant I think he had a perfect balance of when to be aggressive, and here we have a couple of good examples as well, and also when to be a bit more safe. He played it beautifully. I think he's a very composed player, even in a hard time. So good for him. I mean, this was a clinical from Robs here. And again, the amount of kills that he finds in Flux, that just tells you all you need to know. He was definitely a step ahead. And this is just classic vintage. مگه اینجور چیز نیست، ماه گرفتگی و این داستانا یه همچین چیزی داره، یه همچین چیزی داریم که باعث میشه اینجور حالا اتفاقا زخم اسمش نیست، نمیدونم اسکارفیس باشه نه قرمز نیست، همینجوریه. آره همینجوری سفید. یه تیکه صورتش کانترست نداره. I think the power is real, dude. I think we got it. I've done so many segments now where like dunking on a player and he's like looking over the desk going like, what? Who are you? Like, but anyway, look, we've got Inferno coming up, the decider. It's always a classic because it's آها توییت خودشه، میگه اون چیزی که زیر چششه یه زخمی از 15 سال پیش، میگه خیلی دکتر رفتم ولی هیچ کاری نتونستم درست کنم. It's a skin transplant from my hand as a result of burning iron. God, fast. Burning iron? Iron, آره. آهن داغ گذاشته رو صورتش. It's a skin transplant from my hand as a result of burning iron falling on my face while I was a toddler. او خیلی کوچولو موچولو بوده. حالا من نمیدونم چه جوری همچین چیزی وقتی کوچولو موچولو بودی میاد میخوره. حالا باز خوبه کور نشده نمیشه. آهنگری میخوام اون اوه آها من تو پرانتزشو نخوندم، نوشته result of burning iron which you use for clothes. What the fuck؟ چه آهنیه که واسه clothes لباس تو لباس میگه آهن میریزه. آیرون من What the fuck؟ جدی what the fuck؟ آیرون من باشه. And you're going to touch upon the fact that the Eternal Fire win they had, which was a very kind of a close affair till at the end when they kind of ran away with it. It was wonderful on that A bomb side with that AWP, which getting multi kills after multi kills while bit were crapping the pants. ترکا جلو چه تیمی اینفرنو رن نکردن فقط؟ If anything, that's the bigger indictment because honestly, when you get slapped around like it happened on Mirage, I don't really think it matters. Whether you have 3 kills or you have 6, it's cosmetic. All it fuels is هم ناوی بود، همین ناوی بود. یادم یه تیمون ترکوندن تو اینفرنو. That's how it works. But Inferno is a great moment for him to strike back. The worry that I have is that I feel like the beginning of the ایگنور نمی‌کنم چت رو پاور سیوینگ Path A is a competitive game where Navi finds a couple very early on and they get the block going. And you can see in decisions happening, you can see a little bit of assertiveness, and Path B is FaZe absolutely knocking them out. And we just have a proof of concept right
here. It's the writing is on the wall. If FaZe is up 5-1, the way they are capable of منم دارم دقیقا دنبال همین میگردم. مثل اینکه برنینگ آیرن یه جور اصطلاح که وقتی پارچه یا فابریک اون لباس میسوزه ازش استفاده میکنن. چقدر جالب. و معمولا با اتو همین اتفاق میفته، تو میتونی لباس رو بسوزونی دیگه، نه همیشه، ولی که حالا چجوری لباسش اینقدر داغ شده که سوخته بعد افتاده زیر چشم این دوستمون. این باز خودش خب خوبه، یه فیلم یه ساعته میشه داشت در روز. میگه آیرون مثل همون اتوه. احسان مرسی واسه دونیتد. بازنشست نشده سیمپل احسان. بریک بازنشست نشده. بعد این میجر اتوانا مشخص میشه که میخواد چیکار کنه. آن داشت خیلی مخلصیم. به اتو رسیدیم. آن داشت خیلی مخلصیم. آیر میشه اتو، من نمیدونستم. چقدر جالب. اتو باشه. زخم زیر چش راپس. الو پاچیده رو صورت فراد زخم میسازی خیلی بی تربیتی ها شما سایدرا. من حرف بدی زدم. آیا اشتباه کردی پیفافو برداشتی؟ باید برگردونم آجی پوینتش هم بذارم 10 تا دونه. خیلی نانس منت کنیم تو چتش. باید من 200-300 تا تو چتت دارم، اجازه بده پوینتشو برگردیم. 200-300 تا پوینت داری؟ دونه یا کی؟ کا دیگه، کا بزن دام استفاده کن. چیکار داری میکنی با خودت؟ بزن ما کلی زحمت کشیدیم. آلین بکنم رو فیس. آلین کن. گمبلر یا گمبلر خودی. چقدر میخوای آلین کنی؟ 70. این پوینت ها فقط به پوینت واسطش یا نه؟ برای ویو. نه من هیچی واسم نمونده. اینم چند کن شد توتال. مپ اول یو علی و 460 کن رو فیزه، نه 460 کن. آره علی مددی. کی میبره استاد؟ والا خانده داشت اینجوری که فیز چلن بازی کرد. من اسم میکنم مپ آخرم نفت در میاد از ناوی. بگو یه تایتانیک. آن راست میگه شاید میتونی نگه داری یه دونه یه پوینت هست تایتانیک فلوته، هر تیمی باخت بزنی واسش. خیلی غم انگیزه. خیلی باحالم. فلوت چقدره؟ چند که؟ 7000. حالا یه دونه همینجوری میزن. You don't want to be aggressive in the beginning, as we're talking about. That's fine. You don't want to fight up in bracket. That's fine. But when the round prolongs, you have to go and look for. آج من میگم ناوی میزنه. باید این داشت. آج تو التیمیت دیسکورد چیکار؟ پولش. If you play safe. Regardless of the pressure of the situation. That's right. Every single time he's in a clutch, he's been winning it out. You know, he's had a lot of. Wait a minute. Wait a minute. Wait. First of all, you're not gonna speed past that like you didn't just say what you just said. اوی یزیدتون آجی کلن چت رفت تو اسپم. You love Inferno, you think it's going to be a close game back and forth, well then you put focus on Jail because he's had a game-winning clutch pretty much every single game he's played
during the major. Yeah, and look, I think also, you know, had some stellar performances on this map. They need 1 دقیقه و 30 ثانیه تا شروع مپ دیسایدر. علی مدد آسترالیا کوالیفای نشد، نه مثل سگ با آسترالیا. Shalom alaikum. There was any moment to tame the beasts of FaZe Clan and beat them with your mind, that would be the moment for Na'Vi. The system of Blade prevailing. I'm gonna بچه‌ها بعد از این مپ گیووی هم داریم. اگه درست تلفظ کنم ایدرپی اتریس اینه اسمش. میکنم اتریس خونده میشه. ایدرپی انیوی. اون یکی اسنایپر. That تا استریم خیلی تأخیر داره. I know. In a major final was Boston 2018. That was where Carrigan at the helm of FaZe experienced the greatest anguish of his career. For history to be made tonight, maybe history has to be broken. The final map is Inferno, just like emotional damage. Is it heartbreak again? خب بریم برای مپ سوم. تعیین کننده قهرمان اولین میجر کانتر استرایک 2 ناوی فیز کلان. مپ اینفرنو، مپی بسیار خطرناک. فیز کلان میتونم بگم علنا ادوانتیج داره توی این مپ، علل خصوص با نتیجه شگفت‌آوری که توی مپ دوم رقم زدن برای تیمشون و حالا باید دیده میتونن کارسازی بکنن یا خیر. بیت اگریسیو به سمت بویلر، جه خطو نگه داشته، یه تیر هم میزنه، گلوله لند میشه روی کریگان، میتونه خطرناک باشه. سمت ای پلس بیت این پسیو بازی میکنی یا اگریسیو؟ فرست بلاد برای ناوی. دو بازیکن هم دارن اینجا پلی میدن. شات بیت رو زدن. ناوی چقدر بد پوزیشن گرفته تو ادامه کار ولی هنوز موفق پلنت استفاده نشد. حالا این اتفاق میفته. ایما موفق، خیلی سریع ترید انجام میشه. 3-4 بیت همونجا توی بویلر حضور داره. جیل فرگی بعدی برای این بازیکن آمارو دادن، نزدیک بود ویفو بده که کارو جمع جور میکنه، میره برای دیفیوز. حمله داره آغاز میشه از همه جهات و ناوی موفق تو گرفتن پیستورام. هرچند مپ پیشم پیستورام رو گرفتن ولی خوب دیگه آب قش. یه چیز جالب بهتون بگم، اینکه اکسکیوسی 200 کار روی میجر وین جی 2 کاشته بود. یا اول فصل. میریم برای ادامه کار. راند دوم فول فورس. هر دو تیم تیپو رو کاشته بودن، شانس فورس رو دارن. مالیه وسط پرتاب میشه. رین کمی دمیج هم خورده. چه خرابی کرد دوباره ناوی توی این راند. شروع خیلی ضعیف. فروزن اومده جلو، اسموکو پرتاب کردن. فروزن کماکان اونجا حضور داره. الکسی بی موفق توی گرفتن ترید. 4-4 میکنه روند کار رو. تغییر مسیر بازی به سمت وسط. واندرفول و بیت اونجا حضور داره. خود واندرفول دابل کیل برای بازیکن. جیل هم از راه میرسه و این بار ناوی این بار دیگه امتیاز دومو چی؟ ندا تیشرت این عموم ما تیشرت 1-6 ناویه ها. آره نه فکر کنم هنوز میشه نوشو خرید. نوشو خرید احتمالاً. آره اینا میذارن تو استورشون میذارن. اتفاقا قدیمی ها خیلی فروش میرن.
میریم از راند سوم. این بار ایکو راند فیس کلن، اسموک دیپ بنانا، فروزن برمیگرده عقب، الکسی وی کمی تهاجمی تر، نیدی جالبی انداخت. راپس با سرعت بیشتری اومده داخل بویلر، اثباتش میکنن، مجبور میشه برگرده عقب. خیلی کثیف جدی. بله کرمش هم ریخت. هرم مرض داره. برو گم شو کسا. یه پوش اگریسیو سمت بنانا. جیل داره میاد عقب، الکسی بی اونجا تنها گذاشته، اسموکو پرتاب میکنن. 3 بازیکن 4 5 بازیکن اونجا حضور دارن در نزدیکی بنانا. پرتاب باز میشه، الکسی بی بیش از یک فرگ نصیبش نمیشه. حالا فرصت داره فیس کلن. جیل به سرعت رسیده اونجا، جیل دابل کیل برای این بازیکن، اسپریش رو ادامه میده، میره برای پرتاب فلش. آیتم ها از راه میرسه برای ساپورت. یه ذره زمانش هم خورد، این از مولی مجبور میشن برگردن عقب. 45 ثانیه زمان. ایما به سرعت میره به سمت بام سایت ای. روتیشن هم انجام شده این بر سمت فیس کلن. سعی دارن خودشون میرسونن به بامسایت. ایما بیشتر از این نمیره جلو، تصمیم میگیره از خود لایبرری خط و نگه داره. حالا باز میکنن سوینگ سمت بامسایت. بروکی میره برای پلنت C4. این C4 میتونه پول خیلی خوبی رو برسونه به فیس کلن برای راند بعدی. یه تک و توک دیزرت اینجا ببینیم داریم یا نه. بروکی یه بار دو بار یه بار دیگه شانسش رو امتحان میکنه. از سمت وسط هم فلنک داره انجام میشه. شانس آورد جیل که تیراژ تموم شد. آره کجا شانس آورد تیراژ تموم شد. پشمام ریخت. Thin margins right now, but Na'Vi are ticking all the boxes. One more bullet in that MP9, that would be the way in. Denied. گفتی که مپ دیسایدر کی انتخاب میکنه کی سیدی باشه که هر کی رنکش بالاتره؟ هر کی رنک نه کلمش یادم نمیاد. چی میگن بهش؟ سید؟ فکر کنم به سید بالاتری داشته باشه. سید بالاتر کی بوده؟ فکر کنم ناوی بوده دیگه نه؟ آره دیگه ناوی سهیش همون رنگش دیگه. نه آخه رنگ شاید مثلا اشتباه برداشت بشه که رنگش توی لیدربورد CS منظورم باشه. منظور اینه که عملکرد بهتری توی مراحل قبلی داشته باشه. آره فکر کنم سید ناوی یعنی 3-1 بوده. 3-1 اومده بالا، فیس 3-2 اومده بالا دیگه. سید بهتری داره ناوی بوده غالبا. میریم برای راند چهارم. با یک نید موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک هستن بازیکن ناوی. واندرفول آپگرید به AWP. برمیگرده روی بام سایت، مجبور میشه کمی دیفنسیو تر بازی بکنه. این دوباره ریپیک میکنه. شد آخر کریگان خط رو رد کرده، میتونه اونجا یه سورپرایز بگیره، اما ایما این بار آماده بود. بیت او هم موفق. مولی پیتی دمیجی زد به بیت، اما اتفاق خاصی نیافتاد. بروکی و رابس 2-5. روتیشن به سمت بام سایت بی، جایی که JL اونجا حضور داره، تنها هم هست. استک 4 نفره بازیکن‌های ناوی باید سریع روتیشن انجام بده. یه نفر باید بیاد به سمت JL. الکسی بی حالا داره این کار رو انجام میده. اسموک جوالی پرتاب نشده اونجا توی بنانا آماده هستن. اسموک سیتی حالا از راه میرسه. JL اونجا حضور داره، خطا رو سعی دارن رد بکنن. مولیه دیفالت پرتاب شد. رابس نفر اول رو میزنه. 18 ثانیه زمان تو ادامه کار. دابل کیل برای رابس. تایم نداره زیاد. C4 هم دراب شده، باید بره برای ریکاور کردن C4. یه فیک پلنت دیگه. واندرفول داره میاد جلو، خطا نگه داشته. خود واندرفول موفق و باز هم ناوی امتیازو جمع و جور میکنه. ای اما فیز اینجوری ران نمیگیره، بعد ترکیش استایل برن. آخه ناوی هم داره ترکیش استایل بازی میکنه. اترنال جلو ناوی ببین این چجوری میرفتن تیسایدو. اونا زانتارس پیک دارن، اینا ندارن. آره راست میگه جدی. زانتارس اصلا این چیزا عالیش نیست. با این ترکا کلا یه دونه A دارن، یه دونه D با یه دونه W. شیفتشون کلا آن بایند است میکنن. ناوی هم یه بی داره دیگه. الکسی بی. اوت لعنت به این ویروس. من تو نمیتونم بخندم. این چه دروغی آخه سر ما افتاده سر فینال میجر. میخندم سرفم میگیره خدایا.
چیزی گیر نکردی؟ نه هاش اسپایدر خیلی بد گفتی شما تا یه چیزی گیر کرده باشم نمیگه. ترجیح میدم خفه شم. میریم راند پنجم. بایراند باز هم به چیزای خریده پولو ایز کامبک میزنه مطمئنم خرج کردن. باید دید کارشون سخته. باید من چند دقیقه در کنارتون نبودم تو جو بازی بودم فدا بشم همون اصل منی اصل ولی من میام من فیز مطمئنم کامبک میکنم یعنی میگی داری لفظ میای؟ اوه فیز اصلا خیلی کله خره به این راحتی ها تسلیم نمیشه ولی ناوی چرا؟ ناوی راحت تسلیم میشه آخ که این لفظات اگه کار کنه پشمام میریزه آرشام کمک کن ناویو. من که خودم دوستم ناوی ببره ولی آخه فیز تیمی نیستی به این راحتی تسلیم حد قهرمان نیجت ناوی قهرمانه. این تنها مچیه که داریم 5 تاشون دارن میزنن شما میریزی بدون سیمپل اینا قهرمان بشن. پاپ فلش میاد پاپ فلش میاد اینجا پاپ الکسی بی اگریسیو پرو اکتیو. او الکسی بی تیم کیل. آخ فروزن تیم کیل زد. رابس اومد یک لحظه از میکروبای خودش استفاده بکنه اما جلال موفق‌تر. این برم ویف کریگان و بیت. آی پول ندارم چرا رو لاسپونس چهارمان ولی بایشون درست درمون نمیشه ولی هران پول داره. تایموت هم گرفتن. درخواست تاکتیکال تایموت دوم برای فیز کلن. گریه کنی فیز گریه کن بی تربیه گریه کن گریه قشنگ گریه سهم دلت هنگ. چایی دم اومد چایی بریزم چند براتون آخه همون دفت چایی رو اومدی حوض کردیم. منم جدی حوض کردم سر چایی الان میچسبا. همون چایی رو ریختم ببینیم وضعیت چی ای جان نوش. اونم داشت میزد رابس هم داشت میزد اجویش دوست شد چه ویفی دادین آخر کریگان دمش کرد فیرپلی بازی کرد. میریم برای راند ششم 5-0 نتیجه بازی تا به اینجای کار به سود ناوی و باز هم تکناین های سمی فیز کلن میگیرن این راندو فیز الکی. حاجی اصلا دوست ندارم فینال یه جوری یه طرف دیگه بره بازی فینال 10 شه ایشالله که میشه ایشالله که میشه جونم طرفدارای ناویش ایشالله که میشه. XQC رو کی بسته بود گفتی؟ G2 بیس فکر کنم 200,000 دادم G2 بسته بود G2 آره 200 کارو سوزونده قشنگ باز شد خب میریم برای راند ششم. الکسی بی تنها دیوار دفاعیه. ناوی هست عجب میدی هم پرتاب کرد خطا باز شده به سمت بامشاد. الکسی بی ببینیم چقدر دیگه میتونه کارسازی بکنه. اسپم ناموفق خطا داره باز میشه به سمت این بازیکن. فروزن فرانک رو میگیره انفو رو هم رکاور کردن. چرا آخه تنها باید روی این بام ساید وایسته این یزید الله والمسلمین. بیت دوبل کیل برای این بازیکن. به به سلطان دوسود کارو در میاره. باریکلا باریکلا هدشات ماشین باشه. به بیت کجا روشن شد آجی. تکناینا رو خاموش کردن ها. این بابای کریگان آره مثل این که خیلی شربیش هم هست. Yeah, I mean, you know, he is that legacy Na'Vi player. He is the one still standing from when Na'Vi last lifted a major trophy, and he's the one with a score to set. اینا تاکسی کنا. آره عجب نیگو چه اسموک بنگویی زدن هر چی زد بعد جوری ناوی داره انتقام دستویشو میگیره میریم برای راند هفتم. این بار 5 AK هنوز بروکی
AWP وارد کار نکرده سمت تی سایدد برای فیز کلن. روکی بریک شده بعد پوش اگریسیو سمت ای پلس. کسی هم اونجا حضور نداره جز رابس که داره لرک میکنه برای فیز. رابس این چه جامپ زشتی بود مردی. خطا رو نگه داشته. خط بیت یزید و نگاهش ابوالفضل خیلی ریسکی داره بازی میکنه. ناوی همه اومدن جلو. من بافر خوردم یا استریم میجر که بافر خورد؟ استریم میجر. موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. حمله داره آغاز میشه به سمت آموزه. چه مولی هم پرتاب کرد بیت تو ادامه کار. ای یزید این پی جی ال حاجی. بابا یزید تو پی جی دیشب هم قطع شد. بابا تاستو بدید ناموسن ایران برگزار کنه کارو جمع میکنه. ایران بابا مگه میشه پی جی ال توی مسابقات. فراد اون پیکسل واکن سری بود. اونم همینه دیگه. اونم داره پی جی ال میبینه. همینه سورس چیز داره. بقول فراد نفوذی داره. نه نفوذی به درد نمیخوره چون دیگه دعوا که نشده. وایس ببینم اجازه بده بررسیمو داره. بابا دارم من تو استریم میشم. شب که کال داد تو اسکایپ داشت استریم میکرد تا اسکایپ. درست شد. چی شد؟ راندو کی گرفته؟ ناوی گرفته. ناوی راندو گرفته. آره بیت 4 تا رو زد. یا خدا 4 تا رو زد. ریپلی داره نشون میده. دیوانه این چه کرده آجی. بابا بنازم به تو میرسه داداش. به تو میرسه. راند هشتم باز هم 5 اکی در دستان فیز کلن. 7-0 به سود ناوی. با سرعت بیشتر این بار میان سمت بنانا. چه نیوی پرتاب شد. چه دمیجی خوردن بازیکنان فیز کلن. فروزن کریگان هم چیز شده. چی شده؟ 2-0. این خوب ببینم. اینا کریگان هم ایجنت شد آقا. ساها قول بابا. میجر جیمز وانداست. بدبختی خودشون هم نمیدونم بزن. راندم نگرفت. آخ گمبل داره میکنه ناوی روی بام سایت A و باز هم این بار JL تنهاست. چون 2 تا رد اچ پی دارن بازیکن فیز، ولی اگه بخوان حمله مستقیم برن روی بام سایت میتونه خطرناک باشه. واندرفول خط وسط رو نگه داشته. چرا کسی رو هر کی میره اسمش واندرفوله؟ هیچ باگ عجیبی بود چی؟ پشمام ریخت. ایران نگرفت. چه وضعیتیه؟ آخ خطرناک. الان یه اگزیکیوت تو حمله خطا باز میکنن. جی ال بیا پایین جون مادرت بیا پایین بیخیال شو. آهان جی ال موفق. مولی دیفالتو بده. مولی کل بزن. مولی دیفالتو اگه میدادن ندارن سرم صد نمیشن. آره ولی 4 نفر بام سایت کنترل گرفتن. فروزن هم خط بنانا رو نگه داشته. واندرفول از راه میرسه. آیتمش هم دراپ میکنه برای هم تیمیش. شروع ریتیک. 2 بازیکن پشت دیوار. حتی نگه داشته شده. بروکی رابس بیت واندرفول خود بیت دابل کیل برای این بازیکن. فروزن تک به 3 نفر اول رو میزنه. باید بره برای دیفیوز. این میتونه کاور رو برسونه یا نه. و وای من فروزن پیش 5 بود. یه تیر به یارو نزدن. 5 چجوری با من گرفت؟ چجوری مگه همین خراب میکنه. نباید این راندو میداد. خیلی سریع ناوی درخواست تکتیکال تایمو تو داد. آخه یه تیر میخورد تموم بود. عجب راند. این از اون راندایی که مپو کامبک میکنه. آجی این پسره این لاغره این تاکسیکای راشن قشنگ CSGO بود. قشنگ یافش معلومه. یه کیل میگیره شطوان. یه داشت تاش میخوره. ایستک.
اون یارو تیشرت اسکی تنش بود دیدی؟ هودی اسکی داشت. اما از 2016 اومده. خب فیز با اینکه راندو گرفت ولی ببینید بای جالبی نداره و با راند قبلش من میتونم بگم از این راند بهتر بوده. اگه ناوی این راندو بگیره یه ریست اساسی میخوره فیز کلن. کرگان روی مکتن در نزدیکی بامسایت 3 بازیکن حضور دارن. جیل آیتم ها پرتاب میشه، خط باز شده، برگشتن عقب. چه ریتریتی میکنه فیز کلن و چه موقعیتی رو درست میکنن برای ناوی. اوپنینگ فرانک در دستان این تیم. باز هم دارن ریکامیت میکنن همین بام سایت. الکسی بی آماده برای پرتاب اسموک، آمار رو میگیره، از اسموک خودش استفاده میکنه. سعی دارن بیان داخل. الکسی بی این پرواکتیو میشه یا نه، کارشو تموم میکنه. فروزن اونجا موفق تر. جیل روی بام سایت تنهاست، خط رو باز کردن به سمت چپ. جیل سعی داره توی اسمو کارسازی بکنه. جیل داره فرار میکنه از اون اسپات. جیل چه پوزیشنی گرفتار شده بدبخت. 3-2. بقیه بازیکن‌های ناوی کجان پس؟ چرا هیچکی اوه واندرفول آجی بی تو کله پا کرد پشمام. واتفاق این استارت ریدنشون دست پیش استارت ریدنشون شهید شد. بیت الان شهید محسوب میشه. این کلیپ میجور بود کلا فکر کنم. گرافیتی داره این شات. واقعا الکسی بی گوسفند و نگاهش جدا. الکسی بعضی اوقات یه کارایی میکنه پشمای آدم میریزه. پسی حقی زد. خیلی سنگین زد یارو، با صورت خورد زمین. بدبخت. حاجی این ببین به خاطر فشاره. داداش یه استادیوم 20,000 نفر دارن میبینن. ببین با صورت خورد زمین دیدی؟ بدبخت. نفت در اومد ازش. واندرفول اگریسیو بیمار سمت وسط میاد برای کنترل سکندین. از مولی خودش استفاده میکنه. مولی چندان جالبی هم نیست. فروزن سمت بنانا. MP9 آماده هستن برای پرتاب فلش. پوش اگریسیو. جیل موفق سریع فرار میکنه از اون اسپات. آقا جیل، آقا این جلال. راکس برای این هر دو بازیکن توی بویلر. واندرفول تغییر پوزیشن، دیفنسیو تر بازی میکنن و فیز کلنیا بیشتر سرعت رو داشته کار قرار دادن. یه پاپ فلش برای بیت نتیجه همراه نداره. واندرفول روی بام سایت. کرگان سعی داره کمی کار رو چیده بکنه و روتیشن ها رو کات بکنه برای تیمش. واندرفول یه پوزیشن خطرناک. این زیر شیرونی خیلی خطرناکه. پوزیشنش 4 بازیکن فیز کلن هم سمت وسط حضور دارن. خطشو جابجا میکنه. واندرفول خطو نگه داشته. موفقیه فرگ دیگه. برمیگره روی بام ساید. یه استپ عقب‌تر. 37 ثانیه بیش از زمان باقی نمونده. 2 پلیر سمت لانگ. الکسی بی کارسازی میکنه برای تیمش. واندرفول خط خوبی رو نگه داشته. الکسی بی 2 بازیکن دارن میان سمت لانگ. الکسی بی موفق به برسون کاور روی مای لعنتی. ها 8-2. ایما چقدر دیر میاد همیشه. بیا دیگه تکون بده تن لش تو. 2 دست این ور بگیرید بریم اون ور سیتی. 2 دست بگیر بابا ناراحته. یارو 0-10 گریگان؟ آره خیلی بد شد. دیگه از جیمز وان گذشته بالاتر. ایشون هم بالاتر جدید جیمز وان دارن دیگه برش. کوانتوم آف سولیس. او راست میگه. دادگر اینیشییتد. راند 11 با یه ضعیف فیز کلن. جیل پرواکتیو سمت بنانا. اسموک
دیپتری و هم پرتاب میکنن. مرغ رو اسموک ترکید. اونقدی که ولو رو مرغ کار کرده رو گیم کار نکرده آجی. باز هم به نظر پلر بامسایت ایو دارن فیس کردنی ها. آیتم های پیاپی کنترل وسط در دستان این تیم. مالی پرتاب شد. ایما به سختی فرگ میگیره. خیلی سریع هم درین رو انجام میده. اومدن جلو واندرفول مجبور تغییر پوزیشن بده. این پوزیشن خیلی هم ریسکیه. اگر یه شولدر بزنه میسو بگیره فاتحه هم از صلوات که فرگو گرفت. اما هنوز کار تموم نشده. واندرفول باز هم اگریسیو تر. بروکی اونجا حضور داره. او مای گاد واندرفول واندرفول ساغول بابا ساغول. این ور هم جلال و رین تک و تنها C4 هم دراب شده. به ای میزدید ناموسن والبنگ میکشتش. پرتاب آیتما به سمت وسط. رین اینجا JL کارشو تموم میکنه. با دهنه ای واندرفول سرویس خیلی قشنگ بازی کرده. جی واندرفول چه جبرانی کرده. روشن شد خدایی. ببین دید سمت لانگ پوزیشن از دست دادن. شورت و پوش داد. خیلی میخوادا. یا اول فرش سیمپل خدایی خالی. آره میذاشتن جای نیمای سگ. خدا که رایفل هم میزد از همشون بهتر بازی می‌کرد. اون اسمش ترسناکه بابا. اصلا ترسناکه. آره بابا ملت میرینم به خودش. داشتیم مپ فینال نو کرده. الان آخرین مپ میجر. این میجر تموم میشه بعد این مپ. دیر اومد. خب بریم از راند 12 آخرین راند نیمه اول مپ سوم رو شاهد هستیم. فیزکلن باز هم داره میاد سر وقت بام سایت ایما. دو بازیکن اینجا حضور دارن. خطا باز شده. پوزیشن گیری خطرناک. واندرفول بیشتر از یک فرگ نصیبش نشد. بیت یه فرگ میگیره میره داخل. اما الکسی بی خودشو تقدیم میکنه. 3-3 میشه روند کار. پوزیشن بیت خیلی مهمه ولی باید فرگ بگیره. فروزن خطشو نگه داشته. چه خطی هم گذاشته فروزن. دیل سمت شورت داره میاد جلو. 3 بازیکن تو پوزیشن های مختلف. بیت موفق یه فرگ دیگه برای بازیکن. بروک ترید رو انجام میده. رین توی پیت. بیت داره میاد بیرون. تایمینگ به نفع این بازیکن و بروکی کارو تمام میکنیم. تو سوم برای فیز کلن. سه فراد به نظر چقدر امکانش هست فیز الان بتونه بگیره. خیلی آره سیتی اینفرنو میاد. الان هم دوباره پیستوران مشخص میکنه. اگه پیستوران تو ناوی بگیره برده. اگه نگیره میتونه کامبک کنه. پیستوران تموم میکنه کارو. آره دیگه MR12 پیستوران خیلی مهمه. ای خدا بزن ناوی. این سگزاده الکسی بی 2 بار از تو اسموک اومد بیرون. زرنگ بازی در مورد 2 تاران کله شد. بابا اصلا سگ تو هدشات انگل اسموکو میاد بیرون. دوستمن آیجل قبلی ناوی کی بود؟ الکترونیک بود؟ الکترونیک اگه یه قهرمانی میجری منظورت بوم بیچ بوده با اون قهرمان شدن. میجر بعدش هم تا فینال رسیدن به فیز باختن. ولی خب الکترونیک بعد بوم بیچ شد چیز دیگه. آخ این راند حساس ترین راند بازیه. آره میریم برای پیستوراند آخر. آخرین پیستوراند رین سگو نگاه کن. اینو رو نگاه تعارف میکنه. سردیش اصلا خورد میکنه. رین سمت وسط یه لحظه اگریسیو. نتیجه همراه نداره. بازیکن ناوی حرکت آغاز کردن به سمت بنانا. 3 نفر سمت فیزکلن دارن میان روی همین بام سایت. اما حال فالبک داد الکسی بی. بازم هرچند خطرناکه. میان به سمت بام سایت جایی که رین و رابز حضور دارن. رین خط وسط رو نگه داشته. اسموک لانگ پرتاب میشه. حالا خطا رو باز میکنن. رابز و رین خطا رو نگه داشتن. سمت پلس
موفق رنیک از فرکا رو برمیگردونه اما کارشو تموم میکنن. کنترل بامساید در دستان ناوی. کریگان تو اسموک شانس خودش رو امتحان میکنه. الکسی بی چقدر پسیو کشت. سیفو رو چقدر سیف کشته. الکسی بی 3-4 هرچند هنوز پیستولای سیتیا قوی تره و شانس ریتیک رو دارن. نه کیت ندارم. ندارن. خطا باز میشه به سمت بامساید، سمت گریو. موفق JL دابل کیل. اما جلال کارو در آورد. 10-3 ناوی موفق تو گرفتن پیستول راند آخر میجر. صبری میخوای گریه کنی؟ گریه کن. هنوز صفره. کریگان هنوز صفره؟ هنوز صفره. با استاد کریگان داره دابل 7 دابل واقعا الان باید کریگان MVP رو بگیره. قبول داری؟ صورت JL نداره. باید یه دونه دیگه بگیره 2 بار میشه دابل 7. چقدر JL خوب بازی کرده این. آشا میشه الان لفظ و نیایی. آره اگه ببرن MVP JL. آقا بیتو نگاه کن تو آمارشو. یه مپه JL کل تورنمنت کل میجر رو زده. ناوی الان خاطر JL و واندرفول دقیقاً JL اصلا تا نیمه نهایی که وای حمله آغاز شده. بابا یا ابوالفضل روزه چیکار از بکی نزد. روزه چه اینجوری میکنه بابا؟ ترکیش استایل دیدی اینجوری بده رانده کاریانه. باجی دورم ماشاءالله کریگان برو یه ببین بشه 14. جدی یارو وایستاده کیل بگیره. عدد شیلد هم داره. شیلدش هم میتونه شیلد دو داره. And everyone comes alive. What the fuck? With one shot, one stab in the dark to try and stop being swallowed up whole by Na'Vi. And we saw just how devastated Karrigan could be. Yo, ابوالفضل پور عرب مرسی برای 10 میلیون دونیت. Look destroyed. ابوالفضلی قندم افتاد آجی. یا خدا. که تو 38 سالگی دیدنش هنوز هیجان داره. وای پشمام. On home soil, on their third time in the Royal Arena in a grand final, and all they have to show is silver. That would be devastating. And this final timeout, this final chat, legendary player Coach Neo has got to inspire something. آقا امیرزو هم امیروی خودمونی خواند شما بودی؟ شماشون چند حرسه اینا؟ فکر کنم 360. جفت کوچ ها عوض میشن هم برای جیتو هم برای آقا قلب بزنید من که قندم افتاد آجی اصلا. The king getting dethroned. آجی بازم وضعیت گاناشون ریده. داداش من نوکرتم آجی. من نوکرتم دمت گرم. آره رانده پیشم فورس کردن این راندم مجبورم فورس کنن. ناوی قربون دخترکت بشم من دمت گرم. آقا علی کل میجر رو آوردی بیرون. بریم کست کنیم آقا. خب برمیگردیم راند 15 هم 11-3. 11 حرکت آغاز میشه به سمت بام سایت بی. فروزن اونجا حضور داره. کمی عجله کرده ناوی توی این راند. JL چه دمیجی هم میخوره. بعد رفتن آجی. لیدر یه تیم باورم نمیشه اینجوری میره. روزن رو هم کمی دمیج خورده. اینور ایما به دنبال گرفتن فضای بیشتر. تایمینگ الان برای بازیکن‌ها خیلی مهمه. دارن میان سمت سیتی. بیت موفق تو گرفتن تری 4-4 میکنه. روند کار و حرکت آغاز میشه به سمت بام ساید. درین با سیزی اونجا حضور داره. کارشو تموم میکنن. رابس با MP9 سعی داره فرگ بزنه. فرگ اون رو هم پس میگیرن. کریگان از راه رسیده. صدا پا رو گرفته یا نه؟ کریگان واندرفول
کارشو تموم میکنه و فروزن تو موقع تک به 2 قرار گرفته، میره برای پلنت C4 واندرفول. فروزن شانس گرفتن راندو داره با توجه به هلز پوینت جی ال. 2 به تک. فروزن فکر میکنم اسپاتش کرده باشه اونجا. جی ال اسموکو پرتاب میکنه، خطرناک. هر دو بازیکن در نزدیکی هم و جی ال کارو تمام میکنه. 12 مپ پوینت، مچ پوینت و تورنمنت پوینت در دستان ناوی و 1 امتیاز دیگه فاصله تا کارو تموم بکنه ناوی. اینجا جالب میشه فیز کامبک بزنه. حاجی الکسی بی عجب کالی داد که اینو برگشتن رفتن سمت ایلاین. پشمام ریخته از این. حاجی فیز اگر تونست کامبک بزنه من روکونم لوگوشو تتو میکنم. ولی خود کریگان صفرش باز شده. تبریک میگم. 15 رو طول کشید. همون ریل چرا؟ همون کریگان 15 رو طول کشید فرک بزنه حاجی. اول فضلی که تو ضعیف‌ترین تورنمنت های ایران ما همچین پرفورمنسی ندیدیم. ندارن که تمامه دیگه. مگه اینکه معجزه اخ جیل چه دمیجی میخوره برمیگرده عقب. باید گنده بگوزن دیگه ناوی. یه راند بگیرید تموم کنید دیگه انصافا. آره الان بازی خطرناکه. هنوز بازی خطرناکه چون ناوی زیاد پولم نداره. الان این راندو بدن البته نه راند بعدو میتونن بای کنن. جیل رو 5 شی. پس فکلانگ پرتاب میشه. کمتر از 60 ثانیه زمان. فیزکلن اون لبه تیغ داره راه میره. وای بروکی داره روتیت میکنه به سمت بام سایت بی. هم تیمیاش تنهان اینجا. صداپا رو گرفت داره بر میگردن به سمت همین بام سایت. باز هم پلن بروکی کلن داره عقب جلو میکنه حاجی. نمیدونه بره یا بیاد. 2 بازیکن سمتشون خط رو نگه داشتن. رین ترید میشه خیلی سریع. بیت خطو باز میکنه سمت پلیس. الکسی بی به دنبال گرفتن فرک. بروکی روی بامساد. الکسی بی کارشو تموم میکنه. 3-2 میشه روند کار. میرن باید سریع C4 رو پلنس بکنن. کریگان MVP تورنمنت در کنار فروزن زنده موندن تو موقعیت 2 به 3. این هم از MVP تورنمنت و فروزن. بیا جلو یختو بشکنم عمو جون. بیا جلو فروزن. عمرن اگه بتونی این راندو کلاچ کنی اول فضلی آمارش هم دارن و تمام. ناوی قهرمان PGL میجر کوپنهاگن. اولین میجر سیستو. جی بدون حضور سیمپل. بدون سیمپل الان فکر کنن دیگه رنگو زد. سیمپل گفت نداره بابا بدون من اینو ببرم. الان سیمپل داره میخونه اسم منه. بچه باشید بعد از اینکه یه پایک برای فرد رفتور با یه آنالیز گذارش زیباش بذارید. فدا بشم عموچ. پایک برای خودتون. همه بچه‌ای که تو دیسکوردین عجب فینالی شد. چه حالی داد آجی. عمو فران آجوردیاز، شایان تگزاسیز، شایان لندنی، عموش سامی صابری، آرچام استایده. دم همتون گرم. میجر جذاب خداییش میجر جذاب خیلی حال داد. الان هم میریم برای تروفی که یکی دیگه از ضعیف‌ترین تروفی‌های دنیا رو میخوان بچه‌های ناوی بلند کنن بشه که تروفی نشکنه حاجی. آخ دیگه دیوایس نیست. تروفی آخه یه بار افتاد پایین پوز شد. بیت الان توی 19 سالگی 20 سالگی 2 تا میجور داره. آره خیلی خفنه این سن کم 2 تا میجور. آجی کریگان فیز حقش نبود جدی اینجوری بازی. کریگان رید خیلی بد بازی کرد جدی. داشت 0-13 آخه. فکر کنم بره از فیز دیگه بعد این. حالا کلن باید از ای اسپورت بره به نظر من.
الکسی بی اولی میجرشه نه؟ آره دومین فینالشه ولی اولی میجرش. واقعا کالای خفنی داد تو این فرنواز. دیروز تولد الکسی بی هم بوده. عجب تولد. آره بکن کادو تولد دادی تروفی میجر رو ببری بالا. واقعا باری که الان به این پسر واندرفول چقدر خوب. واندرفول با اون میسی که داد چه بکی داد. بکنم الان همون جیل بشه ام وی پی دیگه اگر اشتباه نکنم. آره واقعا. چه گریه میکنه واندرفول. هاو کیوت. واقعا یارو خیلی کار خفنی انجام داد. یارو به عنوان جایگزین سیمپل آوردن. خیلی فشار روش اینجوری هم آره خیلی فشار روته و عملکردش واقعا فوق‌العاده بود. الکسی داشت نرو جلو یه وقت میبینی که اون CSGO امپایر حرکت میزنه رو تا جز ابر بهار گریه میکنه واندرفوله. جای هممون خالی خان داداش جدی. من خیلی دوست دارم توی همچین استادیوم باشم میجر رو ببینم. هاش گفتم باستن میجر دوباره کامبک میخوره. راستی گاجی دوباره چوک داشتیم ما این. دوباره فیس کلن اومد تو فینال دوباره خراب کرد. این الکسی بی تنش میخواره. این آخر اونجا یه حرکتی روش میزنن. انگوشش میکنن اونجا. رفت مامانه چه وای بولمی فکر معاملش نمیذارم میاد. آره Your second major trophy, 22 years old, and you had to change language, learn to speak English. Yes, I What do you want to say? I can say thanks everyone for support. It was amazing. Thanks everyone. You're amazing guys. Thank you. بهترین روز زندگیش شد. آره واقعا. لعنت بهش چه کالایی داد جدی الکسی. واقعا باهوشه. واقعا آیجیل خفنی. Why you bully me? Play good. بلد نیست یا دفت بزنه بهش فشار نه. Headshot machine. They think so. Yeah. Yes. Wonderful. Trophy in hand. You come into Na'Vi, you're replacing Simple, the greatest in CSGO. But you kept saying, I want to make my own name, I want to have my own path, I don't want to be compared to Simple. Do you feel like the performance you had here now shows the future and the dominance you can have? I don't know what to say actually. It was a really hard game for me, and I think I played really bad, but my teammates are beast. And I want to say thank you everyone guys for supporting, thank you my family, thank you my girlfriend for supporting. I love you guys, thank you. آخه تو چه کاری برات کردی؟ آشم استایلر بابا سرویس سهی میکنن چی فکر کردی؟ This has been one hell of a performance, there's a lot of emotion. لبا ول کن حالا کن اون چرا کفش این کفشو کنده آجی سری گزک اومده انگار تمام قصه خانواده رو در آورده. Mate, you did it. I fucking did it. JL, we look at the game versus G2. That incredible moment you created, the opportunity you created. We look at your performance here right now. We look at where you came from. When you look at the ایما ولی یه ذره ناراحت. What can you say to everyone out there? It's crazy. کل پرفورمنسش تو میجر ضعیف بوده. And they'll never reach anything in life. حس کنم احساس خطر حس میکنم احساس خطر کرد. اوه کوریو خوندا. کی گفت من متوجه نشدم. قبلش نفهمیدم کیو گفت. Second place last major.
you come onto Na'Vi and you've had your struggles. It's not been easy at این تو همون times. گیم You چیزی said it داره doesn't matter دوم if شده you're بود. bottom of the scoreboard if we win the whole thing. What do you want to say to all the people that didn't believe in you, didn't believe you could do it again? I mean, I can start with saying that if I have to choose between last major when I was like top ranking every time and then losing, and this one whenever I'm most of the time bottom or I'm doing everything for my team and winning the major, there is no brainer, trust me, like it's crazy. And I don't know, it's unbelievable. چقدر مظلومه خیلی حس میکنم ترسیده بدبخت که ریپلیس شد. Wait, can you repeat that? Did it ever get into your mind, the criticism, the thoughts from people? I mean, like, sometimes, I mean, I don't mind at all. Like, I got a lot of hate in my career before, but now it was like a lot of hate. Not, like, it was a lot of hate, and sometimes you cannot, maybe it affects you a bit, but what you can do, you need to move on, and now I prove them, I want the major no matter what, like, what they can say now. سر جای گولاخا قشنگ. فشار که روش بوده این ایونت I need to say one more thing, Jack Sipelgeteshte PCU. Thank you very much. این جمله آخرش رو دوست داشتم چی گفت. Alexi. زد یه کانال دیگه. الکسی بی باید صحبتاش جالب باشه. I think we call this a late birthday present. You could say so. It just feels unreal. You've been in many finals, but you've sat in second place so many times. You sat in second place in 2019 for the major as well. What was going through your mind after that second map though, where you sadly got destroyed by FaZe? To be completely honest, I didn't feel good. I think a part of the loss was for sure on me, and I was thinking about it heavily. Even Blade told me to wake up because there was a couple rounds I did not my best. But I feel like all the reflections I've made throughout my career, I don't take it to heart. I'm trying to learn. No, and I went into the decider, constantly trying to make moves and trying to make them uncomfortable. And I felt like I had a good read on the game the whole match, and that was the most important match of my career, so I'm super happy. And what's it like for you to do it where you go through each game and people did not believe in you? People still thought that this team didn't have what it takes to lift a trophy. And then you sit here in this Royal Arena completely packed out and you lift the major trophy. You kept telling me you were manifesting it. Is this what you manifested? Honestly, I don't know. I have no clue. We just got into the championship stage. I'm saying let's go one match at a time. And we ended up beating FaZe 2-1 on the final. All I have to say is Gorilla Tabatan! ترجمه لطفاً. این که گفتی یعنی چه؟ این لانتوری به پدرته فکر کنم گفت لانتوری باباته این همچنان. Nothing of this could have been possible with the teammates I've had. So selfless. Everybody doing tons of work. پشتی وایستاده. 6 months we've been بخونم مال اسپانسر میجره. یه سری قابت فلزیه. خیلی هم گرونه هاجی 40 یورو تا 120 یورو اینا پولشه. کابلو. And this guy is the fucking MVP of the major. MVP شد. This is one very hyped up, one very excited Na'Vi. And they are your PGL Major Copenhagen champions. Royal Arena, let me hear you make some noise! اینا بدسیست با پوتین لجن ها آنداش راست میگه اینا خیلی لجن با من نفهمیدم کی MVP شد جیل جلال Finally winning a major, winning a big one. Maligned for so long.
What a story. If anyone had to take down Kerrigan, it better be someone who truthfully deserved it. And I think Alexi B and the Na'Vi boys did that. Of course, everyone in the arena, or most people, would have loved to see Kerrigan win. نخوان داشت جدی درسته اینا اصلا انقدر تیم ناوی از این روزها بعدشون میاد. played one hell of a game tonight against FaZe Clan. They were the better team, they had the better individuals, and they fully deserved this victory. Again, for Kerrigan, it does suck to lose another final in here, but they did it to a team one day we're better. What an incredible path for Na'Vi in this pick, Richard. You have to realize روس نیست ولی پلیراش روس there's no way you contain these beasts. They made it. You move on to G2. You think you have چیز it. با الکترونیک و چیز چجوری بازی کردن؟ قبل جنگ بوده. آره قبل جنگ که شروع میشه یه مدتی بازم هم تیمی میمونن با هم دیگه ولی بعدش دیگه تمام روسا رو میندازن بیرون.